دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با بغض نگام کرد و گفت خواهش میکنم از حرفت بر نگرد. اینایی که من دیدم تا تو رو سر سفره عقد با رضا ننشونن ول نمیکنن. به خدا رضا خام حرفای ننه و آقا شده. بهش گفتن تو خونه و پول و پله داری، واسه همین راضی شده. وگرنه رضا منو میخواست. تمام وجودم از حرص میلرزید. صدقه سر ننه که تو 4 تا مجلس نشسته بود و پا شده بود و در مورد خونه دار شدن من تو شهر گفته بود، کل روستا میدونستم من یه خونه تو شهر دارم. حالا خوب میفهمیدم که چرا رضا با وجود زن جوون و 2 تا پسر هوس زن گرفتن کرده بود. چشمش دنبال اون خونه بود. در حالی که حالم خیلی بد بود و نمیتونستم صحبتی کنم، چشمامو آروم روی هم گذاشتم تا به فهیمه بگم من این کاره نیستم و قرار نیست حبوش بشم. اما مهمونا که رفتن و در حیاط بسته شد، تازه جنگ اصلی شروع شد. صدای قدمای تند آقا جون به گوشم رسید و خودمو برای یه دعوای حسابی آماده کرده بودم. خوب میدونستم چقدر آقا جون لجبازه و این قائله به این راحتی ها ختم به خیر نمیشه. اما به خودم قول داده بودم تحت هیچ شرایطی سر همچین ماجرایی کوتاه نیام. آقا جون در نشیمنو به شدت باز کرد، جوری که در به دیوار خورد و صدای بدی داد. ترسیده بودم. اما همش تو دلم میگفتم نه ترس بوری، تو دیگه بچه نیستی. تو اون دختر نوجوانی نیستی که هر کس هر بلایی دلش خواست سرت آورد. تو اون دختر بچه‌ای نیستی که هر حرفی ننه آقا زدن مجبور باشی بگی چشم. اما دروغ چرا؟ خیلی ترسیده بودم. آقا جون با 2 قدم بلند به سمتم اومد. تا به خودم بیام سیلی اولو نوش جان کرده بودم. از درد آخی گفتم و خواستم حرفی بزنم که آقا جون دستش واسه سیلی دوم بالا رفت. اما توی حرکت ناگهانی دستش رو سفت گرفتم و با خشم گفتم بسه آقا جون، بسه. تورانو بدبخت کردی، منو تو بچگی انداختی توی زندگی بی سر و ته. یه روز عاشق و شیدای فروزان شدی و یه روز با قساوت طلاقش دادی و بدبختش کردی. واسه چی تمومش نمی‌کنی؟ چرا فکر می‌کنی هر چی تو بگی و هر کاری تو انجام بدی درسته؟ آقا جون با چشمای از حدقه بیرون زده برگشت سمت ننه. ببین آسیه، دخترت میخواد منو سکته بده. میخواد رابطه برادری ما رو خراب کنه. رفته شهر و 4 صبا اجازه دادن بره دانشگاه، اینجوری هار شده. اما من میدونم چطور باید باهاش برخورد کنم. کلافه از این رفتارای آقا جون، با صدای نسبتاً بلند گفتم شما همون 7 سال قبل که منو به عقد عباس در آوردی، رابطت با برادرت خراب شد آقا جون. باعث و بانیشم خودت بودی. حالا به نظرت واسه چی بعد از این همه سال عمو دست پسرشو که از قضا زن و بچه داره و زندگی خوبی هم داره گرفته و آورده خواستگاری من؟ واسه اینکه ننه تو هر مجلسی نشسته گفته پوری یه خونه تو شهر داره. واسه همینه که هر آدم طمعکاری دندون تیز کرده با سخت کردن من. به خیالش منو عقد کنه یه خونه مفت و مجانی تو شهر نصیبش میشه. تو رو خدا دست از سر من بردارید، وگرنه جوری خودمو گم و گور میکنم انگار هیچ وقت وجود نداشتم. جوری که آبرو و حیثیتتون جلوی کل اهل ده بره. حرفمو زدم و به سمت اتاقم رفتم تا ننه نخواد با حرفای تکراریش مثلا خامم کنه. خلاصه اینطور بود که اون خواستگاری کلا به هم خورد. آقا جون و ننه هم بعد از اون حسابی با هم سرسنگین شده بودن. ننه مدام حرف وارم میکرد و آقا جون حتی سر سفره‌ای که بودم نمیشست. به خیالشون با این کارا من خام میشدم و راضی میشدم به عقد رضا در بیام. 2 روز بعد از اون ماجرا بود که بعد از مدت‌ها تورانو دیدم. صدقه سر شوهر خوبی که آقا جون و ننه واسش پیدا کرده بودن، ماه به ماه اجازه سر زدن به خونه پدریش رو نداشت. وقتی اومد آقا جون خونه نبود. تورانمون توران گذشته نبود. لاغر شده بود و حسابی تو خودش بود. زیر چشمش کبود بود. مچ دستش، گردنش. با دیدنش دلم براش سوخت. درسته توران هیچ وقت خواهر نبود و خواهری نکرده بود. در حقم هم خیلی بدی کرده بود. ولی دل منم از سنگ نبود که با دیدن حال نظارش به رحم نیاد. با غصه بغلش کردم و گفتم دیگه داشتم از اومدنت ناامید می شدم. فکر نمی کردم تو این سفر بتونم ببینمت. تلخ خندید و روی گلیم گوشه ی حیاط نشست. ننه داشت لباس می شست و غرغرش رو به من می زد که واسه چی بهش گفتم لباسای اونا رو من نمی شورم. توران آهی کشید. اومدی بمونی؟ سری به نشونه نه تکون دادم که ننه سری گفت معلومه که اومده بمونه. یه خواستگار خوب واسش پیدا شه، شوهر میکنه، همینجا میمونه. میخواد بره شهر تک و تنها که چی؟ زن تنها و بی‌ورو که نمیشه فرستاد شهر. مگه خیالم آسوده میشه؟ اصلا دیگه مگه میتونم شبا سر راحت رو بالش بذارم؟
توران سرشو به دیوار پشت سرش تکیه داد و با طعنه گفت یه شوهر عین شوهر من واسش پیدا کننه. نمونه است به خدا. اصلا من تا عمر دارم دین به گردنم بابت این زندگی رویایی که صدقه سر انتخاب شما و آقا جون دارم. ننه با حرص رو کرد بهمون. طعنه میزنی توران؟ حالا مگه انتخاب خودت چه گلی به سرت زد؟ غیر اینه که با یه بچه پرتت کرد از زندگیش بیرون و طلاقت داد، بعدش هم از شوهر دوم چه توقعی داری؟ برو خدا رو شکر کن تو این سالا بچه‌تو نگه داشته و خرجتو داده. شما دوتا خواهر عین اون عمه افریتتون هستید. پر توقع و حق به جانب. با این شرایطی که تو داشتی، مطلقه بودن و یه بچه کوچیک تو دستت، مگه بهتر از آقا عیسی هم پیدا میشد واسط؟ هرچی نباشه حداقل بچه نداشت که بخوای لله بچه‌هاش بشی. توران اما با حرص گفت همین آقا عیسی که سنگشو اینطور به سینه میزنی، هر روز میزنه منو سیاه و کبوت میکنه ننه. چون میخوام بچم پیش خودم باشه. این مردی که میگه خرج بچه‌مو داده، 1000 جور تو این سالها به هم طعنه زده. تغییرم کرده و کتکم زده. خیال نکن خیلی مرد خوبیه که خرج منو بچه‌مو داده. خودش بچه‌ش نمیشه، حرصشو سر من خالی میکنه. با اینکه 20 سال ازم بزرگتره اما مدام طعنه میزنه که دلم یه زن جوون ترگل برگل دست نخورده میخواد. تو دل مرده‌ای، بچه داری، به درد نمیخوری. همون موقع که مجید گفت طلاق، اگه شما سر لج نمیافتادی و میذاشتی برم باهاش حرف بزنم، یا اگه آقا جون به جای کتک زدن مجید و سر لج انداختنش درست باهاش حرف میزد، من الان سر زندگی خودم بودم. الان واسه خاطر یه لحظه دیدن بچم التماس این دوتا مرد خودخواهو نمی‌کردم. ننه تشت لباسو گذاشت لب باغچه و گفت خوبه والا، هر غلطی خواستی کردی، تهش ما مقصر شدیم. مگه خودت نگفتی این مرد کتک میزنه، خرجی نمیده، بچه‌شو نمیخواد؟ مگه خودت نبودی که گفتی طلاق؟ خب باید چیکار میکردیم؟ این ننه آقای مردم میزدیم تو دهنه تا برگردی سر زندگیت؟ بی حرمتت میکردیم؟ توران با گریه گفت نه نباید میزدی تو دهنم. باید مادری میکردی واسم. راه و چاه زندگی رو نشونم میدادی. باید یادم میدادی زبونمو کوتاه کنم، توقعمو کم کنم. مجید اگه میزد حق داشت، چون از وقتی میومد تو خونه‌ای که به سختی واسم اجاره کرده بود، من حرف وارش میکردم. طعنه زندگی پوری رو بهش میزدم. حسرت عروسی که به دلم مونده بود و سر اون خالی میکردم. میومد خونه جای اینکه آرامش داشته باشه، من جیگرشو خون میکردم. چرا اینو نخریدی؟ چرا واسم عروسی نگرفتی؟ چرا تو این سن کم بچه گذاشتی تو بغلم؟ اونقدر میگفتم تا حرصش میگرفت و کتکم میزد. اما میدونی چرا از وقتی میومد غر میزدم به جونش؟ چون زندگی کردن و از تو یاد گرفته بودم ننه. از تویی که مدام به جون آقام غر میزدی. از زمین و زمان شاکی بودی و حرصت از هر چیزی رو سر آقا جون خالی میکردی. هیچ وقت یادمون ندادی زن باید صبور باشه. باید با کم و زیاد شوهرش بسازه. باید وقتی مردش میاد خونه، حتی اگه دلش پر از غم و غصه و کینه است، لبش به خنده باز بشه. جوری که مردش دلتنگ خونش بشه، نه از خونه و زندگی و بچهش فراری بشه. ننه با حرص گفت خوبه. یه جوری حق به جانب حرف میزنی انگار همه تقصیرا گردن منه. اصلا به خواهرت یه نگاه کن. چطور این همه سال کنار اون مرد شیرین عقل صبوری کرد؟ از در و همسایه یاد گرفت یا از من؟ منی که با هوایی که اومد رو سرم سازش کردم. اگه ناصبور بودی، این چیزیه که تو خستت و ذاتت بوده. دیگه به من مربوط نمیشه. بعدشم حالا اومدی اینجا، حق چیو ازم میخوای؟ حق زنونگی که یادت ندادم؟ و بعد صداشو آورد پایین‌تر. رفتی تو عقد وادادی و حامله شدی و یه عمر سرکوفتشو شنیدی من مقصرم؟ مگه من 1000 بار نگفتم با این پسر خلوت نکن؟ مگه نگفتم نزار بهت دست بزنه؟ مگه نمیگی رسم زندگی رو از من یاد گرفتی؟ پس چرا این یکی رو یاد نگرفتی؟ هان؟ توران بی توجه به حرف ننه رو به من گفت خر نشین من تو این ده شوهر کنی و بری زیر بار منت شوهرا. به خدا که تو دسته تو جیب خودته، باید احمق باشی که به حرف اینا گوش بدی. ننه کفری تر از قبل گفت حالا هرچی این وزه بلد نیستم تو یادش بده. خواهر بزرگتری دیگه. تا شهر بودیم کم راه و چاه زندگی یادش ندادی. از دزدی و دروغگویی بگیر تا وعده گذاشتن با جوون مردم و بزک دوزک کردن و صدقه سر خواهر نمونش یاد گرفته بود دیگه. اینو گفت و غرغر کنم مشغول انداختن لباس رو بند شد. توران کمی به هم نزدیک شد. رفته همه جا نشسته، گفته دخترم خونه یه بزرگ تو شهر داره. میخواد اینجوری واسط شوهر جور کنه. خلاصه حواست باشه این روزا هر کی میاد خواستگاری چشمش به خونته. چی بهتر از این که زن تو شهر خونه داشته باشه، بتونی مدام بری شهر و بیای واسه خودت. یا اصلا بدی کرایه و پولش بیاد تو جیبت. دلخور گفتم والا تو این سالها هر کسی به من نزدیک شده
دنبال منفعت خودش بوده. از خودی بگیر تا غریبه. توران آهی کشید. حق داری طعنه بزنی. من تو گذشته خیلی خطا کردم. در حقت هم بد کردم. میدونم. اما تو بذارش پای نادونی و کم عقلیم. به خدا انقدر پشیمونم که حد نداره. الانم یه چیزی بهت میگم بین خودمون بمونه. کنجکاو نگاش کردم. نگاهمو که دید به بهونه سردی هوا دستمو گرفت و با هم رفتیم تو نشیمن. ننه هم مدام غر میزد که شما دوتا جای اینکه کمک حال من باشید و تو کار خونه کمکم کنید رفتید نشستید ور دل هم واسه وراچی کردن. توران در نشیمنو بست و با هیجان گفت وای پوری، میخوام دوباره با مجید ازدواج کنم. با تعجب نگاش کردم. یعنی چی؟ تو که شوهر داری. چطور میتونی همچین کاری کنی؟ توران با حرص نشست کنارم. وای که چقدر خنگی تو دختر. عیسی که منو عقد دائم نکرده. من عقد موقتم. 3 ساله. هر 3 سال یه بارم تمدید میکنه. ترسیده سرشو بذاره زمین و سقط بشه و مال اموالش به من برسه. بهش گفتم تو بمیر، من همه دار و ندار تو با خودت خاک میکنم. میبینی چقدر منو بیارزش کردن؟ روز اولی که اومد خواستگاری آقا جون چشمش به 4 قرون پول ته جیبش افتاد. گفت این مرد بچه‌تو نگه میداره. دستش به دهنش میرسه، نمیشه یکی لنگه مجید که واسه خاطر پول دست به هر کاری بزنه. من احمقم خر شدم و بله گفتم. وقتی عیسی گفت عقد موقت، گفتم نه. گفتم مگه من زن هر جاییم که عقد موقت بشم. فکر میکردم آقا جون پشتم در میاد. اما به محض اینکه شنید گفت اینجوری بهترم هست. اگه یه وقت با هم نساختید، یه مهر طلاق دیگه نمیخوره تو شناسنامت. اولش عقد موقت 3 ماهه بود. اما اونقدر تو اون 3 ماه خودش رو خوب نشون داد که وقتی گفتم دید کنیم 3 ساله نگفتم. پول خرجم میکرد. هوای بچه‌مو داشت. دلمو قرص کرده بود. خلاصه که خرج شدم و قبول کردم. هرچند بهترم هست. 2 هفته دیگه مهلتش تموم میشه. اون وقت پشت گوشش رو دید منم میبینه. مردک منو فقط واسه هوس رو نیاش میخواد. اما نمیدونه قرار جوری برم و داغمو به دلش بذارم که تا ابد اسم توران رو شنید تن و بدنش بلرزه. با دلهوره گفتم اگه پیداتون کنن چی؟ اگه مجید هنوز همون مجید سابق باشه چی؟ توران بی تفاوت گفت نه بابا، مجید عوض شده. نه اون مجید سابقه، نه من توران زبون دراز و حق به جانب گذشته. بعد ما یه بچه داریم. بچه‌ای که هر دو فهمیدیم این مدل زندگی چقدر واسش سخته. مجیدم خیلی پشیمونه. میگه بریم یه جای دور از نو زندگیمون رو شروع کنیم. یکم که بگذره و عیسی از صرافت بیفته برمیگردیم ده. بالاخره آدمی از دست و ریشه خودش که نمیتونه دور بمونه. میتونه. ابروی بالا انداختم و گفتم پس بگو یه ماجرای دیگه پیش رو داریم. به قول آقا جون رسوایی من کم بود، تو هم قرار اضافه شی. توران خندید. خبر که به گوششون برسه چقدر دلم میخواست اینجا باشم و قیافشون رو ببینم. عمری خفتم دادن. از بچم دورم کردن. به خدا اگه بدونی من چیا کشیدم تو این خونه که راضی شدم زن یکی عین عیسی بشم. ننه میرفت و میومد و منو مجیدو فوش میداد. آقا جون یه جوری با بچم رفتار میکرد انگار بچه ناپاکه. چون از مجید خوشش نمیومد، از بچم هم خوشش نمیومد. از اون طرفم در و همسایه و اهالی روستا بلایی به روزگارم آورده بودن و جوری خون به جیگر من کرده بودن که یه فرصت به مجید ندادم. سری شوهر کردم و خودمو بدبخت کردم. الانم میخوام تا دیر نشده برم دنبال دلم، دنبال بابای بچم. اصلا عشق اول آدم یه چیز دیگه است. تازه من اگه حتی تو زندگی با مجید سختی بکشم، حداقل میدونم مجید پدر بچمه و عین عیسی ننه مرده دست روش بلند نمیکنه. دیگه واسه خاطر یه آب نبات داغ نمیذاره رو دست بچم. به خدا 3 روز نذاشته بچه‌مو ببینم. مجید که فهمید بچه رو داغ گذاشته برش داشت بردش. اونم گفت حق نداری بری دیدنش. اگه بری از بینت میبرم. الانم خود بی‌شرفش منو رسونده اینجا، مونده دم در خبر مرگش که زود برگردم. سری تکون دادم و گفتم توران هر کاری میکنی مراقب باش این وسط بچه‌ت آسیب نبینه. اون بیچاره که گناهی نکرده پدر و مادرش اینقدر کم عقل شدن. توران چپ چپ نگام کرد. پوزخندی زدم و گفتم بد میگم مگه؟ کم خطا نکردی تو این سالا که. الانم که میگی تو همین هفته میخوای با مجید بذاری و بری. توران چیزی نگفت و از جا بلند شد. تا دم در رفت و برگشت سمتم و گفت فقط پوری خر نشی یا برگرد شهر. اصلا برگرد شهر. شاید اون پسره بود، چی بود اسمش؟ آهان محمد. شاید تونستی پیداش کنی. شاید هنوز زن نگرفته باشه، تونستی خودتو تو دلش جا کنی و کاری کنی از خطاهات بگذره و بیاد بگیرتت. آخ که چقدر دلم میخواست در مورد محمد
با یکی حرف بزنم. اما اون شخص قطعاً توران نبود، چون یه بار امتحانش رو پس داده بود و حقیقتا من بعد از گذشتن اون همه سال هنوزم که هنوز بود بهش اعتماد نداشتم. سری تکون دادم و محکم بغلش گرفتم و دقیقه 90 دلم به حالش سوخت و آدرس خونمم بهش دادم و گفتم اگه کمکی لازم داشتی میتونی روم حساب کنی. اما اینو بدون که من دیگه اون پوری ساده و احمق گذشته نیستم. توران سری تکون داد و خداحافظی کرد و خیلی زود از پیشمون رفت. بعد از رفتنش ننه 1000 جور غر زد که یه وقت از این دختره احمق خط نگیری زندگیتو نابود کنی. خیلی هم سعی کرد بفهمه ما تو نشیمن زیر گوشم چی پچ پچ می‌کردیم. اما من دهنم قرص‌تر از این حرفا بود و هرچی ننه پرسید گفتم داشتین در مورد دلخوریای گذشته و اتفاقات این سالا حرف می‌زدیم. من نه عیسی رو میشناختم نه مطمئن بودم که مجید عوض شده باشه. اما بازم به خودم حق دخالت تو زندگی توران رو نمیدادم. خودش بزرگ شده بود و بعد از 2 شکست بهتر میدونست داره واسه زندگیش چه تصمیمی میگیره. چند روزی از اومدن و رفتن توران گذشته بود و من همش منتظر خبری از طرفش بودم. تو اون مدت هم ننه هر جا که میرفت از کمالات من میگفت. از اینکه درس خوندم و پرستارم و حسابی واسه خودم کسی شدم. در به در دنبال این بود که یه شوهر واسه من پیدا کنه تا به قول خودش خیالش راحت بشه و بتونه سر راحت بذاره زمین. یادم 10 عید بود و من دور از چشم ننه داشتم وسایلمو جمع می‌کردم تا 2 روز دیگه برگردم شهر. تا اون روز اما خبری از توران و فرارش نشده بود. داشتم یه سری از وسایل یادگاری بچگیمو از تو انبار جمع می‌کردم که صدای کوبیدن مشتای محکمی به در باعث شد کارمو نصف رها کنم. هر کی پشت در بود به قصد دعوا اومده بود. سری فکرم رفت یه توران. با خودم گفتم هرچی هست در مورد اونه. تا من به خودم بجنبم ننه تندی به سمت در حیاط رفت. در که باز شد یه دفعه ننه چند قدمی عقب رفت. انگار که یکی هلش داده باشه. بعدم چشمم افتاد به مرد قد کوتاه و چاقی که حق به جانب وارد حیاط شده بود و اسم توران رو فریاد میزد. دویدم جلو و با قلدری جلوش قدلم کردم. چه خبرته آقا؟ واسه چی داد میزنی؟ اصلا کی هستی که سرتو انداختی زیر و اومدی تو خونه ما؟ البته که میدونستم کیه، اما به عمد اینو گفته بودم. قد کوتاه بود و چاق با قبقبی بزرگ و ابروهای به هم پیوسته و صورتی خشن. نگاهی به سر تا پا انداخت و با بی‌ادبی گفت: تو دیگه کدوم خری هستی؟ حرصم گرفت ازش. با اینکه ازش میترسیدم اما زبون باز کردم و گفتم: دنبال خری بهتره بری تو آینه یه نگاهی به خودت بندازی. با تعجب نگام کرد و گفت: نکنه خواهر تورانی؟ آره، لابد راه و چاه فرار رو هم تو یادش دادی. تویی که از شهر اومدی و معلوم نیست کجا بودی. تا ننه به خودش بیاد مچ دست منو گرفت و صداشو بالاتر برد: زن منو فراری میدی؟ بدم عین سگ بزننت. ننه لنگ دمپاییشو از باش در آورد و کوبی تو سر و کمر شوهر توران. البته باید میگفتم شوهر سابقش. خندم گرفته بود از کار ننه. هر چقدر تو خلوت ما رو میکوبید اما جلوی دیگرون همیشه ما رو بالا میبرد و اجازه نمیداد کسی انگشتش بهمون بخوره. همیشه پشتمون بود. واقعا نمیتونستم پا رو حق بذارم. ننه همیشه پشت ما بود. همیشه جلوی دیگرون به ما عزت و احترام میذاشت. عیسی که انتظار همچین رفتاری رو نداشت منو رها کرد و رو به ننه گفت: دست درد نکنه آسیه خانم. زن منو فراری دادی، کتکم هم میزنی؟ ننه 2 دستی کوبید تخت سینه عیسی و با خش گفت: گم شو بیرون از خونه من. چیه؟ فکر کردی مرد این خونه نیست؟ تو هر غلطی دلت خواست میتونی بکنی؟ منو هول میدی؟ دست رو بچه من بلند میکنی؟ چشم تو از کاسه در میارم. انگشتت به دختر من بخوره دمار از روزگار در میارم. عیسی که دید مادر زنش اصلا طرفدارش نیست سری موضع عوض کرد. توران رفته آسیه خانم. دخترت فرار کرده. نامه گذاشته که داغمو به دلت میذارم. با اون مجید بی همه چیز رفته. ننه حق به جانب طوری که فکر میکردم اصلا در جریان کامل فرار توران بوده رو به عیسی گفت: خوب کرده که رفته. اصلا باید زودتر از اینا میرفت. دلشو به چیه تو خوش میکرد؟ به هیکل و قیافه نداشتت؟ به پولی که با منت میدادی دستش؟ یا به کتکایی که نصیب اون طفل معصوم میکردی؟ یالا گم شو بیرون از خونه من. زنت اینجا نیست. یه بار دیگه هم بیای و داد و هوا را بندازی تو خونه من، خبر میکنم همسایه ها بیان جوری بزننت که بفهمی کتک خوردن چه مزه‌ای داره. ضعیف گیر آوردی؟ فکر کردی 2 قرون پول ته جیبت داری؟ آدم شدی؟ عیسی با حرص عقب رفت. فکر نمی‌کرد ننه اینجوری پشت ما در بیاد. قبل از بیرون رفتن اما به حالت تهدید انگشت اشاره‌اش رو بالا آورد و گفت: میرم شکایت میکنم. پلیس خبر میکنم. میگم شما زنمو فراری دادید. تازه هر چی پول و طلا تو خونم بوده برداشته برده.
خیلی‌هاش تله‌های زن سابقم بوده. ننه پوزخندی زد. زنت؟ کدوم زن؟ تا به خودت بجنبی و پلیس خبر کنی مدت عقد موقت تموم شده. وقتی میترسی بعد از گور به گور شدنت بچه من از مال و اموالت ارث ببره و دلت نمیاد عقدش کنی، همین میشه آقا عیسی. هرچی هم برده نوش جونش. مزد 4 سال حمالی کردنش واسه تو یه بی‌صفته. عیسی با حرص رفت در و جوری به هم کوبید که من از ترس از جا پریدم. ننه که از رفتنش مطمئن شد، نیشگون سفتی از بازوی من گرفت و گفت: تو خبر داشتی خیر ندیده؟ همون روزی که خواهرت اومد در گوشت پچ پچ میکرد داشتید نقشه فرار میریختید با هم. حالا بگو با کی رفته؟ با اون مجید ننه مرده؟ غرغر کنن گفتم: وا چی کار من داری ننه؟ یکی دیگه فرار کرده، کتکش مال منه. من تو این 10-12 روزی که اومدم سر جمع نیم ساعتم تورانو دیدم. فرار چی؟ هر کی هر کاری کرده خودش کرده. به من چه اصلا؟ آخ که چقدر ته دلم خوشحال بودم بابت فرار توران. مردی که من دیده بودم تحمل یه روزش هم سخت بود. توران خیلی طاقت داشت که تونسته بود چند سال این مردک رو تحمل کنه. ننه جلوی عیسی خوب پشت تورانو گرفته بود. اما همین که عیسی رفت شروع کرد به نفرین کردن توران که ما رو بی‌آبرو کرده و این کارش باعث میشه هیچ کسی در این خونه رو نزنه و تو بمونی ور دلمون. میگفت آقات بفهمه دق میکنه. با خودم گفتم ننه درسته جلوی خودمون حسابی خفتمون میده، اما جلوی غریبه ها حسابی پشتمون در میاد. واسه همین از نبود آقا جون استفاده کردم و ننه رو که یکم آرومتر شد نشوندم کنارم و گفتم: ننه قربونت برم، تو فقط میخوای منو شوهر بدی؟ یعنی واسط مهم نیست منو به کی میخوای شوهر بدی؟ ننه نگاه تندی بهم انداخت. معلومه که واسم مهمه. مگه از سر راه آوردمت که هر پدر سگی در این خونه رو زد دستتو بذارم تو دستش؟ تازه تو شرایطت با توران خیلی فرق داره. تو بچه نداری مادر، جوونتری. من دلم میخواد شوهرت بدم به آدم اهلش، به کسی که قدر زنی عین تو رو بدونه، که بعد این همه سال سختی کشیدن ببینی زندگی چیه، بفهمی شوهر خوب خیلی هم خوبه. مهربون نگاش کردم و گفتم: پس چرا میخواستی منو بندازی تو زندگی رضا؟ پس چرا وقتی رضا اومد خواستگاریم هیچ مخالفتی نکردی؟ یعنی میخواستی هووشم و تا ابد نفرین اون زن پشتم باشه؟ ننه غرغر کنان رو گرفت ازم. چی بگم ننه؟ جریان رضا فرق میکنه. رضا پسر برادر آقاته، اصلا به من دخلی نداره. من تو اون کار نمیتونستم دخالتی کنم، چون قبلش آقات بهم التیماتوم داده بود. درست زبونم درازه، اما یه جاهایی هم باید کوتاه بیام. بعدشم که تو خودت خوب از پسشون بر اومدی، دیگه لازم نبود من خودم رو وسط بندازم. بعدشم دروغ چرا؟ من از خدامه که یه پسر مجرد و خوب بیاد خواستگاری. اون وقت رضا دیگه خرکیه. دلو به دریا زدم و گفتم: حالا اگه بدونی یه پسر جوون و از قضا مجرد با موقعیت خوب منو میخواد چی؟ حمایتم میکنی؟ ننه چشماشو تنگ کرد و گفت: چشمم روشن. پسر جوون و مجرد از کجا اومد؟ اصلا کدوم مرد مجردی خر میشه با یه زن بیوه ازدواج کنه؟ حتما یه ریگی به کفش داره. از کجا پیداش کردی؟ اسمش چیه؟ کی باهاش آشنا شدی؟ چند سالشه؟ اصلا چی کار است؟ به سوالات پشت سر همه ننه خندیدم و گفتم: یواش بپرس ننه، همه رو بهت میگم دونه دونه. بعدم نشستم و کل ماجرا رو از روز اولی که محمد رو تو مسیر برگشت به خونه دیدم تا دروغایی که بهش گفتم و وعده‌های مخفیانه و رفتم به مهمونی و رو شدن دستمون و رفتن محمد، همه رو بهش گفتم. بعدم واسش گفتم که بعد از فوت عباس سر و کلش پیدا شده و گفته نمیتونه دست بکشه ازم. هرچند ننه حسابی خفتم داد و حرف وارم کرد، اما منم دیگه نمیتونستم این رازو تو قلبم نگه دارم، چون اگه رابطه من و محمد قرار بود جدی بشه نیاز به حمایت ننه داشتم. میدونستم اگه طرف من باشه با لجبازی ذاتی خودش میتونه آقا جون رو راضی به این وصلت کنه. آقا جونی که هیچ کسی جز ننه از عهده‌اش بر نمیومد. تازه اونم شاید. حرفم که تموم شد ننه نیشگون سفتی از بازوم گرفت. ذلیل نشده، خونتم اومده. تا کجا پیش رفتید که دل باختت شده و نتونسته ازت دل بکنه؟ دلخور نگاش کردم و گفتم: منو اینجوری شناختی ننه؟ من بچه بودم یه حماقتی کردم، همونم به خدا نوک انگشتش بهم نخورده بود. گفته بودم که بهت. خودش هم حسابی حساس بود روی این موارد. الانم فقط چند باری تو رستوران هم دیگر رو دیدیم. یکم حرف زدیم، سعی کردیم از دو هم دیگر رو بشناسیم. نه اون خونه من اومده، نه من جایی جز پارک یا رستوران باهاش وعده گذاشتم. همونم با 1000 جور ترس و لرز، چون میترسیدم زبیده خانم بفهمه و دوباره شر بشه واسم.
هرچند که دانیال برادر عباس از همه چی خبر داشته. ننه رو ترش کرد. به زبیده چه؟ مگه فضول زندگی توه؟ اصلا حالا که اینجور شد من باهات میام شهر. باید این پسره رو از نزدیک ببینم. تو که عقل نداری. که اگه داشتی همون موقعی گفتم زن این پسر عباس قلابی نشو که اینا یه ریگی به کفش دارن گوش میدادی به حرف من. چشمت افتاد به 4 تا سینه ریز طلا و زندگی تو شهر و عقلتو دادی دست اون عمه احمقت. من 2 بار که باهاش حرف بزنم میفهمم طرف چی کار است و قصدش چیه. بالاخره این موها رو تو آسیاب سفید نکردم. لب ورچیدم و گفتم آخه ماجرای ما هنوز جدی نشده ننه. قراره فعلا همدیگر رو ببینیم و بشناسیم. تا بعدش ننه حرفمو قطع کرد. غلط کردین که ماجرا واسهتون جدی نشده. یه وقت این مردک خیال نکنه زن مطلقی تنهایی و هر کاری دلش خواست میتونه بکنه ها. میخواد آشنا شه باهات آشنا بشه. اما قبلش باید نامزد کنید. باید ننه آقاش بیان خواستگاری. اصلا ببینیم اینا کیان. 2 نفر رو بفرستیم تحقیق. این بار دیگه عین قبل بیگدار به آب نمیزنیم. همون پدر شوهرت بود هی دهن پر میکرد میگفت من خودم لازم باشه به وقتش پوری رو شوهر میدم و همون بره تحقیق کنه ببینه این پسره سرش به تنش میارزه یا نه. اگه اون تایید داد بعد باید بیان خواستگاری. بعدم نامزدی و آشنایی. لازمم نیست جز خودمون کسی بفهمه. اون عمه‌های حسوده چشمشون پی زندگی توئه. 1000 بار گفتن چی شد پوری؟ خونش چی شد؟ واقعا خونه دادم بهش؟ چرا تنهاست؟ منم زدم تو دهنشون که من به بچم اعتماد دارم. اگه تنهاست داره درس میخونه دکتر بشه. نه این دخترای شما بخوره و بخوابه و شکم گنده کنه. خندم گرفته بود از حرفای ننه. راه و بیراه پای عمه‌های بیچاره رو وسط میکشید. البته که همچینم بیراه نمیگفت. اما به نظرم خوبی ننه این بود که کسی جرئت نداشت از گل نازک‌تر جلوش به دختراش بگه. و همین منو ترغیب میکرد که باهاش حرف بزنم و رازمو بهش بگم. کمی سکوت کردم و بعد گفتم ننه اما من که روم نمیشه به محمد بگم ننم میخواد ما نامزد کنیم. طرف میگه بیا همو بشناسیم. اون وقت من یه کار پاشم بگم بیا خواستگاریم. خب اینجور که خودمو سبک کردم. ننه کمی فکر کرد. تو کاری به این کارا نداشته باش. اگه من ساره بونم میدونم این شطور رو کجا بخوابونم. وسایل منم جمع کن باهات میام. کنجکاو گفتم پس آقا چی کار کنه تنهایی؟ واسه غذا و این چیزا میگم. ننه رو ترش کرد. 4 روز بره ور دل خواهرش به جایی بر نمیخوره. یه اون پختم و دادم خورده یه بار نکرده دست درد نکنه به هم بگه. خوبه یکم تنهاش بذارم قدر زنشو بدونه. بعدم حساب کار دستش بیاد اون خواهرایی که اینطور سنگشون رو به سینه میزنه چقدر هواشو دارن. با شیطنتو به شوخی گفتم ننه میگم نیای شهر یهو وقتی برگشتی ببینی آقا جون سنگ گرفته. آخه عمه هام. ننه ضربه‌ای برونم زد و با حرص گفت آقا تو عمه‌هات به گور 7 جدشون خندیدن. همون توفیقی که یه بار عقدش کرد و آوردش سر من واسه 7 پشتش بسه. تو هم نمیخواد اینجوری تو دل منو خالی کنی. دستور گردنش انداختم و بوسه‌ای به صورتش زدم. ننه هلم داد عقب و غرغر کنان گفت خرسه گنده هم سن و سالای تو بچه 4مشون تو راهه. یالا پاشو جمع کن وسایل تو. بعد 13 میریم. اون روز وقتی آقا جون برگشت خونه ننه کل ماجرای اومدن عیسی رو واسش تعریف کرد. آقا جوشی شد و با عصبانیت گفت همه اینا تقصیر تو آسیه. اینقدر این دخترها رو شیر کردی که اینطور هار شدن. اون از توران که هنوز موعد عقد موقتش تموم نشده فرار کرده و ننگشو گذاشته رو پیشونی من. اینم از این دسته گلت که یاغی شده و تو روی ما در میاد. ببین چطور دوباره رابطه من و برادرمو خراب کرده. ننه با تلخی گفت هار بودن دخترات و عمه‌هاشون کشیده. وگرنه من اگه یاغی بودم که اون همه سال با هوو سر نمی کردم. بعدم توران حق داشته بره. مردم نمیدونن. من و تو که میدونیم این دختر چقدر تو زندگی با اون مردک عذاب کشیده. چقدر اون طفل معصوم و کتک میزد. من که از خدام بود اون مجید خیر ندیده سرش به سنگ بخوره و با توران به هم برگردن. کار خلاف شرعی هم نکرده. امروز و فردا موعد عقد موقتش تموم میشد. نمیشد که تا ابد تو زندگی مردی بمونه که واسه خرج کردن 1 ریال پول 1000 جور حرف وارش میکرد. بذار مردمم حرف بزنن. مگه تا امروز تونستی جلوی حرف مفت مردمو بگیری که الان بتونی؟ مردم کجا بودن وقتی بچه من خون دل میخورد واسه یه بار دیدن بچهش؟ الانم گور پدر حرف مردم. هر کی هم پرسید توران کجا رفته و چی شده و چرا رفته، میگم خودم بهش گفتم برو. رفته با پدر بچهش زندگی کنه. تو هم خودتو سبک نکنی بگی خبر نداشتیم ها. هر کی هر چی میخواد بگه از این گوش بشنو، از اون یکی در کن. ننه که انگار نه انگار تا همین دیروز
میخواست منو واسه حرف مردم شوهر بده. این حرفا رو با آقا جون زده بود. آقا ماما با هرس گفت هاشا به غیرت من، هاشا، خیر سرم، مرد این خونه. منتها شما زنا پشت سر من فتنه میکنید و هر وقت گنده کار در اومد اون وقت به من خبر میدید. مگه حرفی غیر از اینم میتونم بزنم؟ مجبورم عین تو حق به جانب باشم و طرف اون دختره بی حیا رو بگیرم تا بیشتر از این آبروم نره، تا مردم تو کوچه خیابون واسم دست نگیرن که قدرت 2 دختر داره، یکی از یکی یاغی‌تر. ننه خون سرد گفت کار درستم همینه آقا قدرت. مشکلات ما واسه تو خونه است. بیرون این خونه هیچ کسی نباید بفهمه بین ما چی میگذره. در ضمن تو این مدت اگه من میگفتم توران شوهر کنه، واسه حرف مردم نبود. واسه این بود که تو پیری کوری سایه سر داشته باشه، عصای دست داشته باشه. وگرنه حرف مردم که امروز هست و فردا نیست. کمی با این حرفای ننه دلم گرم شده بود. هرچند ننه قباش پشت رو نداشت. اون شب سفره شام انداختیم و یکم که آقا جون آرومتر شد با احتیاط گفتم آقا جون با اجازتون میخوام برگردم شهر. آقا جون با خشم نگام کرد. غلط کردی. برگردی که هارتر و وقیح‌تر بشی. شما 2 دختر انگار تا منو سکته ندید دست بر نمیدارید. ننه اما پشت چشمی نازک کرد. منم باهاش میرم آقا قدرت. یه مدت پیشش میمونم تا درسش تموم بشه. تابستون که شد هر دو با هم برمیگردیم. خودم هواشو دارم. شما هم نگران نباش. آقام که معلوم بود اون موقع تو دفتر وکیل یه حرفی زده، با هرس گفت اون وقت من تنها چیکار کنم؟ خونه زندگی تو ول میکنی میری ور دل این دختر؟ مگه همین چند روز پیش به من قول ندادی رازیش کنی زن رضا بشه؟ قول و قرارت یادت رفت؟ ننشونی بالا انداخت و گفت خب راضی نمیشه. چی کارش کنم؟ نمیشه که تنها ولش کنم تو شهر غریب که دلم 1000 راه بره. تو هم واسه نهار برو خونه خواهرات. تا قبل طلاق دادن فروزان که خوب بلد بودن تو زندگی دخالت کنن. حالا 4 روزم بهت نهار بدن آسمون به زمین نمیاد. اینقدر میگن خانداداش بذار ببینم چه گلی به سرمون میزنن. بعدم زیر لب ادامه داد اصلا بذار من برم یکم قدر زن و زندگی تو بدونی. آقا جون بی‌حوصله از سر سفره بلند شد. غذا نخواستیم. شماها انگار دست به یکی کردید منو دق بدید. ننه بی خیال نشست شامشو خورد. اما من دلم طاقت نیاورد. خواستم لقمه‌ای واسه آقا جون بگیرم که ننه تشری بهم زد. ولش کن. مرد گنده نوه‌دار شده و دست از این اخلاقش بر نداشته. 1000 بار گفتم سر سفره غذا قهر نکن. حالا هم بذار شب سر گرسنه بذاره رو بالشش تا از این کاری که کرده پشیمون بشه. آهسته گفتم خب اگه مخالفت کنه با رفتنمون چی؟ شما که میدونید چقدر لجبازه. ننه چپ چپ نگام کرد و گفت فکر کردی من نشستم اون به هم اجازه رفتن بده؟ من دیگه سر زندگی تو با کسی شوخی ندارم. همون اول کار که وادادم واسه 7 پشتم بسه. بعدشم آقاد یه چیزی واسه خودش میگه. مگه عقلم کمه وقتی همچین مورد خوبی هست تو رو شوهر بدم به اون رضای هوسران؟ اگرم میخواستم شوهرت بدم به رضا نمیدادم. به یکی میدادم که حداقل زنش مرده باشه. نه اینکه بری سر زندگی یه زن دیگه هوار بشی که تا عمر داری نفرینش دامن تو بگیره. آخه ننه وقتی رگش میگرفت تا اون کارو انجام نمیداد ولکن نبود و من عاشق همین خصلتش بودم. آخرشم به هر ضرب و زور و دعوایی بود ننه حرفشو به کرسی نشون. هرچی آقا غر زد و دعوا کرد که جای این کارا بیفت دنبال توران ببین دختر کجا رفته، ننه محلش نداد که نداد. میگفت هر جا رفته با بابای احمق بچهش رفته. چی کارش کنم؟ از کجا پیداش کنم؟ تورانم بچه نیست که بخوام بیفتم دنبالش. مدت عقد موقتشم تموم شده و رفته پی بابای بچهش. بعدم سپرد تا یه ماشین در بس ما رو تا شهر ببره. آقا جون اما همچنان مخالف بود و اصلا با ننه قهر کرده بود. ولی ننه واسش اصلا مهم نبود. ماشین ما رو تا جلوی در خونه رسون. هوا روشن بود وقتی رسیدیم خونه. ننه تندی وسایل رو جا داد و نگاهی به داخل یخچال انداخت و گفت زنگ بزن این پسره رو واسه شام دعوت کن. چشمامو گرد کردم و گفتم چی میگی ننه؟ یه کار زنگ بزنم چی بگم؟ بگم شام بیا خونمون؟ وای ننه تو رو خدا این کارا رو نکن. به خدا که اینطوری آبروی منو میبری. ننه ضربه‌ای به بازوم زد و با جدیت گفت ننه و مرض، ننه و درد. مگه من نیومدم اینجا مشکل تو رو حل کنم؟ خب ذلیل نشده. زنگ بزن بهش بگو ننم اومده اصرار داره تو رو از نزدیک ببینه. بعدش هم بسپار به من. نترس. اونقدر هم احمق نیستم که آبرو تو ببرم. اون روز ننه اونقدر اصرار کرد که به اجبار بالاخره به محمد زنگ زدم
وقتی تلفنو برداشت و بهش گفتم مادرم میخواد واسه شام دعوتش کنه و ببینتش، حسابی شوکه شد. فکر نمی‌کرد من ماجرا رو واسه مادرم گفته باشم. راستش خودم هم شرمنده شدم. با خودم گفتم شاید اصلا محمد قصد ازدواج با منو نداشته باشه. اینجوری انگار تو عمل انجام شده قرارش دادم. واسه همین معذب گفتم اگه برات سخته من خودم یه بهونه جور میکنم و میگم نتونستی. محمدم و حرفمو قطع کرد. نه چه سختی؟ میام، حتما میام. فقط یکم دلهوره دارم. چون مادر تو، خب میدونی که مادر تو تا حالا ندیدم. یه وقت مخالف رابطه ما نباشه. با تردید گفتم فکر نکنم. راستش من خودمم نمیدونم مادرم هدفش از این دیدار چیه. این سری که رفته بودم واسم خواستگار اومده بود. اصرار داشتم به اینکه جواب مثبت بدم. منم اونقدر تحت فشار بودم که واسه اینکه یه حامی داشته باشم مجبور شدم به مادرم بگم با یکی در ارتباطم. البته من به مادرم گفتم ما شاید قصد جدی نداشته باشیم. به هر حال من به تو حق میدم. محمد با ملایمت گفت اجازه بده در مورد اینکه قصد من چیه خودم حرف بزنم پوری. البته که قصد من از این ارتباط یه دوستی گذرا و یه وقت گذروندن ساده نیست. منتها زمونه منو محتاط کرده. بهم حق بده. بابت امشبم نگران نباش. نمیذارم جلوی مادر سرشکسته بشی. ازش تشکر کردم و بعد از کمی صحبت تلفنو گذاشتم. ننه هم منو فرستاد تا کمی میوه بخرم و خودشم قیمی خوش عطری بار گذاشت و منتظر اومدن محمد شدیم. ساعت 7 شب بود که زنگ خونه به صدا در اومد. از شدت هیجان قلبم تون تون میزد. در رو که باز کردم چشمم به محمد افتاد. یه دسته گل بزرگ دستش بود و یه پاکت کادویی. لبخندی زدم و تعارفش کردم بیا داخل. دسته گلو به دستم داد و پاکت و گوشه‌ای گذاشت و احوال پرسی گرمی با ننه کرد. ننه هم خوب بلد بود چطور رفتار کنه. جوری پا رو پا انداخته بود و روی مبل نشسته بود و به حرفای محمد در مورد کارش گوش میکرد. انگار 7 نسلش مبل نشین بودن. یا انگار از حرفای محمد در مورد کارش خیلی سر در می آورد. پاکت کادو رو بردم تو آشپزخونه و گلا رو روی میز گذاشتم. مراسم درست این خواستگاری بود. سینی چای رو که گرفتم جلوی محمد با محبت نگام کرد و گفت ممنونم خانم. لبخندی از شوق روی لبم نشست و با اشاره ننه کنارش نشستم. ننه قندی گوشه یه لپش گذاشت و گفت راستش وقتی پوری گفت با یه جوونی آشنا شده دست و دلم لرزید. پوری دختر ساده‌ایه، مهربونه، زود گول میخوره. واسه همینم گفتم الا و بلا من باید این جوونو ببینم. راستش پوری یه خواستگار خوب تو ده خودمون داره. آقاشم اصرار داره هر چه زودتر ازدواج کنه. به هر حال ما روستایی هستیم. دختر رو تا سن بالا تو خونه نگه نمیداریم. الانم بهونه‌ای برای رد کردن خواستگارش نداریم. تحصیل کرده از جوونه مجرده. خانواده خوب و با اصالتی داره. ماشاءالله پوری هم اونقدر با حجم و حیاست. این 10 روزی که ده بود دروغ نگفته باشم 6-7 تا خواستگار داشته که 3 تاشون سرشون به تنشون میارزیده. اما خب پوری جان یه تجربه ناموفق تو زندگیش داشته. واسه همینم نخواستیم دوباره اجبارش کنیم. گفتیم هر کدوم خودت میخوای. اونم به هر حال نمیتونه جلوی آقاش وایسه، نمیتونه بدون شناخت به کسی که دوستش نداره جواب مثبت بده. منم گفتم لااقل یه بار شما رو ببینم. خیالم راحت بشه که دخترم با آدم درستی در ارتباطه. به هر حال دختر من مطلق است. بخواد نخواد حرف پشتش زیاده. اصلا واسه خاطر تموم شدن همین حرفاست که آقاش میخواد زودتر شوهرش بده. میگه طاقت ندارم بشینم و حرف مفت مردمو بشنوم. خصوصا که محیط روستا با شهر خیلی فرق داره. شاید شما شناخت کامل نسبت به اون محیط نداشته باشید. اما خب لازم دونستم اینا رو بگم تا بدونید منظورم چیه. حالا هم من ضمانت کردم. گفتم تا تابستون صبر کنه. تابستون که پوری برگشته دیگه خودشم میدونه من نمیتونم حریف آقاش بشم و باید به یکی از خواستگاراش جواب مثبت بده. باورم نمیشد که ننه اینطور تاقچه بالا گذاشته بود و الکی یه چیزایی سرهم کرده بود که محمدو دستپاچه کنه. محمد به وضوح جا خورده بود. انگار انتظار نداشت که ننه انقدر رک از خواستگارای من براش بگه. بعد از مکسی کوتاه با دستپاچگی گفت آخه یعنی من و دختر شما تازه داریم با هم آشنا میشیم. من شاید شرایطشو نداشته باشم تا بهتون بیام خواستگاری. ننه پشت چشمی نازو کرد و گفت وا کی از شما خواست بیای خواستگاری دختر من؟ من فقط گفتم در جریان باشی بعد از دختر من دلخور نباشی. به هر حال اونم نمیتونه جلوی آقاش بیشتر از یه حدی وایسه و حرف خودشو بزنه که مجبوره یه جا کوتاه بیاد. محمد حساب کار اومد دستش. هرچند دلم نمیخواستن این حرفا رو بزنه
اما بعدم هم نمی اومد محمد فکر کنه من کلی خواستگار خوب داشتم. باقی مهمونی محمد یکم محتاط‌تر رفتار میکرد، اما کاملا مشخص بود نگرانه و مدام پاشو تکون میداد. ظرفای شامو که جمع کردیم ننه به بهونه شستن ظرفا رفت تو آشپزخونه و ما رو تنها گذاشت. محمد که چشم ننه رو دور دید خم شد سمتم و گفت این خواستگاری که مادرت میگه از همه بهتره چی کار است؟ کیه؟ واقعا میخوای بهش جواب مثبت بدی پوران؟ شونه بالا انداختم و واسه اینکه ننه جلو چشمش خراب نشه گفتم چی بگم والا؟ پسرعمومه. قبل اینکه زن عباس بشم خواستگارم بود. الانم تا فهمیده عباس فوت شده دوباره پا پیش گذاشته. پدرم خیلی اصرار داره. حرفمو قطع کرد و گفت خودت چی پوران؟ خودت هم میخوایش؟ زیر چشمی نگاش کردم و سری به نشونه یه نه تکون دادم. راستش تو اون مدت چه زمانی که زن عباس بودم چه تو آشنایی مجددمون من هیچ وقت پا پیش نذاشته بودم برای بهتر کردن این رابطه. هیچ وقت ابراز علاقه‌ای نکرده بودم. خیال می‌کردم همه چیز باید از جانب محمد باشه. اما اون ساعت و اون لحظه حس کردم لازمه محمد بدونه که من دوستش دارم. شاید باید میفهمید من ادامه این مسیر رو با اون دوست دارم. که اگه اون نبود، اگه عشقی که تو قلبم رخنه کرده بود وجود نداشت، من شاید هیچ وقت برای مستقل شدن و موندن توی اون شهر اونقدر تلاش نمی‌کردم. شاید وقتی آقا جون اصرار به ازدواجم می‌کرد، همونجا تو ده می‌موندم و زن یکی می‌شدم تا سالی یه بچه بیارم براش و دلم خوش باشه که اگه شوهرم مرد خوبی نیست، لااقل 4 روز دیگه بچه‌هام میشن پشت و پناهم. بعد از سکوتی کوتاه سری به نشونه نه تکون دادم و گفتم دل من جای دیگه است. خوشحال شد. چشماش برق زد و گفت کجاست اون وقت؟ روم نمیشد مستقیم بهش بگم. اصلا ابراز علاقه کردن و بلد نبودم و این شاید بزرگترین ضعف من بود. خیره نگاش کردم. از فکر نبودنشو نخواستنم اشک تو چشمم جمع شد که محمد با بهت گفت گریه میکنی پوران؟ قطره اشک سمجی که روی صورتم افتاده بود و پاک کردم و به جای ابراز علاقه گفتم من بهت حق میدم منو نخوای. بهت حق میدم دنبال دختری در حد و اندازه خودت باشی. کسی که با دروغ وارد زندگیت نشده باشه. کسی که بتونی به خانوادت معرفیش کنی. من میدونم واسه تو کمم. خودت و خانوادت حق دارید همچین دختری رو انتخاب نکنید. حرفای مادرم هم جدی نگیر. من خواستگار داشتم. اما سر و تهشون رو به هم گره بزنی، یکیشون آدم درست و حسابی نبود. نمیخوام از این طریق تحت فشارت بذارم محمد. بهت هم حق میدم. خیلی بی مقدمه دست سردم و گرفت. و این اولین تماس بدنی ما بود. با تعجب نگاش کردم. اونقدر کارش واسم شوکه کننده بود که زبونم بند اومده بود انگار. با محبت نگام کرد و آهسته گفت فوری این حرفا چیه؟ من اگه نمیخواستمت که خودم پا پیش نمیذاشتم واسه آشنایی مجدد. من دوستت دارم پوران. این عشق تمام قواعد و قوانین دنیا رو میتونه به هم بزنه. اونقدر دوستت دارم که وقتی نیستی انگار یه چیزی تو زندگیم کمه. شاید باورت نشه، ولی من کل روز دارم بهت فکر میکنم. حرفاشو میشنیدم. اما نگاهم محو دستای گرم و مردونه‌ای بود که دستمو محکم گرفته بود. داشتم با خودم فکر میکردم که تا اون سن هیچ کس انقدر قشنگ به هم محبت نکرده بود. هیچ مردی انقدر عاشقانه دستمو تو دستش نگرفته بود و نوازش نکرده بود. محمد در حالی که دستم تو دستش بود و انگشت شستش رو آروم آروم روش میکشید، فشاری به دستم آورد و گفت من دوستت دارم پوران. بهم زمان بده تا خودمو جمع و جور کنم و رسمی پا پیش بذارم. چون حتی تصور بودن تو کنار مرد دیگه‌ای منو به جنون میرسونه. چه رسد به واقعیت. با صدای سرفه ننه محمد سری دستم رها کرد و تکی داد به پشتی مبل و عرق پیشونیشو با دستمالی که از تو جیبش در آورد پاک کرد. من اما اونقدر گیج و منگ بودم که حتی نتونستم حالت نشستنم رو عوض کنم. ننه چشخوره‌ای به هم رفت و ظرف میوه رو گذاشت جلوی محمد. دست باچه خودم رو جمع و جور کردم. اما هنوزم شیرینی حرفای محمد به دلم بود. اینکه یکی اینقدر دوستم داشت هم برام قشنگ بود هم واسم عجیب بود. آخه چطور مرد مجردی با شرایط محمد عاشق منی شده بود که 1000 تا دروغ بهش گفتم. تازه مطلقه بودنم و گذشته عجیبم هم به کنار. حرفای بعدی که بین ننه و محمد رد و بدل می شد و اما دیگه نمیفهمیدم. همه فکرم درگیر این بود که اصلا خانواده محمد این وسط رو قبول می کنن. اون شب بعد از رفتنش ننه با شوق همونطور که خونه رو جمع می کرد گفت این پسره به نظرم پسر خوبی میاد. چقدر مؤدب بود. یعنی خاک تو سرت پوری اگه از دستش بدی. با خنده گفتم خوبه شما میخواستی منو تو ده
به یه پیرمرد یا یه زن مرده بدی. ننه حق به جانب گفت خاک تو سر من اگه بخوام همچین جوونی رو ول کنم و تو رو ببرم تو اون دهگوره شوهر بدم. مگه مغز خر خوردم؟ ننه حسابی از محمد خوشش اومده بود. جوری که روزای بعد هر از گاهی غذا میداد بهم و با طعنه و تیکه بهم میگفت اینو برو با دوستات بخور. اما خودشم خوب میدونست من هفته‌ای 3 روز نهارمو با محمد میخورم. عین اون 3 روزا هم حساب دستش بود و برام غذا درست میکرد و میگفت به جای آتا آشغالای بیرون اینا رو بخورید. منتها اگه میفهمید محمد واسه نهار نمیاد و من تنهام، بی‌حوصله میگفت یه چیزی از بیرون بگیر و بخور و نهار و شامتو یکی کن. خودشم سر خود بدون مشورت با من رفته بود سراغ آقا حجت. اسم و رسم محمد رو بهش گفته بود و ازش خواسته بود بره تحقیقات. وقتی بهم گفت همچین کاری کرده، دهنم از تعجب باز موند. داشتم لباس شرکامو جدا می‌کردم که ننه خونسرد گفت امروز که نبودی رفته بودم پیش آقا حجت. با تعجب گفتم چی ننه؟ اونجا رفته بودی چی کار؟ ننه شونه‌ای بالا انداخت. رفته بودم باهاش حرف بزنم، ازش بخوام واسط بره تحقیقات. مگه دهن پر نمی‌کرد که پوری عروسمه و لازم باشه خودم شوهرش میدم. با حرص گفتم ننه واسه چی پای اونا رو کشیدی وسط؟ طرف من میگه بیا زن پسر برادرم شو. اون وقت تو یه کار رفتی محمدو بهش معرفی کردی. خب الان به گوش زبیده خانم برسه که ماجرای چند سال قبلو میذاره کف دست آقا حجت. درست آقا حجت از طریق شما اون ماجرا رو میدونست، اما نمیدونست طرف کی بوده. اگه بفهمه این محمد همون مرده دیگه من رو میشه تو صورتش نگاه کنم؟ نه اما خیلی راحت گفت خب تو صورتش نگاه نکن. نون و آب تو میده که ازش میترسی؟ اون زن جونورش کم دروغ و دغل بافته مگه؟ حالا بعد عمری میخوای به آرامش برسی، بذار اونا هم بدونن تو لایق بهترین ها بودی و اونا بودن که عمر و جوونی تو رو تباه کردن. نه که بخوای لاپوشونی کنی و ازشون بترسی. بحث کردن با ننه هیچ وقت راه به جایی نمیبرد. ننه خودشو حق به جانب میدونست و میگفت کار خوبی کردم که رفتم بهش رو زدم. امروز فرداست خودش بهت زنگ بزنه، آدرس خونه و محل کار این پسره رو بخواد. دروغ چرا؟ منم واقعا نمیدونستم کار درست چیه. محمد حرفی از ازدواج نمیزد و رابطه ما در حد یه دوستی ساده بود. تو همچین شرایطی نمیدونستم فرستادن آقا حجت برای تحقیقات کار درستی بود یا نه. اما ننه میگفت این پسره حتی اگه نخواد باهات ازدواج کنه بازم ما باید بدونیم که ننه آقاش کیان، چی کارن. نمیشه که زن مطلقه از سر سرگرمی با پسر مجرد بره و بیاد. میگفت اگه ناتو عذاب در اومد چی؟ در نهایت اونقدر گفت تا دل منو به دست آورد. یادم درست فردای همون روز بود که بعد از تموم شدن کلاسم وقتی داشتم از دانشگاه بیرون می اومدم چشمم به ماشین آقا حجت افتاد. با نگرانی نگاهی به داخل ماشین انداختم و وقتی دیدم تنهاست به سمت ماشین رفتم. ترسه بودن زبیده خانومو داشتم. عین گذشته با محبت جواب سلاممو داد و ازم خواست سوار ماشین شم. معذب روی صندلی جلو نشستم و کیفمو روی پام گذاشتم. کمی که گذشت آقا حجت گلویی صاف کرد و گفت مادرت اومده بود دیدنم. نمیدونستم با هم دیگه برگشتید. لب گزیدم و گفتم مادر دیگه حساسه. میگه دلم طاقت نمیاره تنها باشی. تا تابستون پیشم میمونه ببینم برای بعدش چی پیش میاد. آقا حجت نگاه ازم گرفت و برو خیره شد. کار خوبی میکنه. درست نبود تنها بمونی. راستش بی مقدمه میگم حرفمو چون حدس میزنم میدونی واسه چی اومدم دنبالت. با خجالت سرمو پایین انداختم و بله‌ای گفتم. ببین دخترم، روزی که بهت گفتم تو این دخترمی دروغ نگفتم. من از خودم بود تو عروس خودم باقی بمونی. یا نهایتش تو قوم و خویش خودم واسه یه مورد مناسب پیدا کنم چون تو این سالها خوب شناختمت. منتها مهمترین چیزی که هست اینه که دل تو چی میخواد. بهت هم حق میدم که بخوای بعد از این همه سال بری پی دلت دنبال مردی که دوستش داری. اما همونطور که برای دختر خودم نگرانم، نگران تو هم هستم. واسه همین اومدم ازت آدرس و اسم و رسم این جوونو بگیرم. ببینم چطور آدمیه. اصلا میشه روش حساب کرد یا نه. دست کرد و از توی داشبورد کاغذی به دستم داد و گفت هر آدرسی ازش داری واسم بنویس لطفاً. با دستای لرزون آدرس رو نوشتم و گفتم محمد، همین جوونی که مادرم میگفت. ما هنوز زیاد با هم آشنا نشدیم. واسه همینم دلم نمیخواد از این تحقیقات چیزی به گوشش برسه و خیال کنه من دارم خودمو بهش تحمیل میکنم. آقا حجت گفت نگران نباش، میدونم باید چی کار کنم. یکم در مورد محمد و نحوه آشنا شدنمون سوال کرد که مجبور شدم الکی بگم با خواهرش دوست بودم و بعدها با محمد آشنا شدم.
در مورد سن و شغلشم بهش اطلاعات دادم و در نهایت ازش قول گرفتم محمد از ماجرای تحقیق با خبر نشه. اما خودم مدام دلهره داشتم. میترسیدم حرفی به گوش محمد برسه و اونم تحت فشار قرار بگیره. یه جورایی خودمو برای محمد کم میدونستم و نمیخواستم کوچکترین قدمی بردارم تا بعدها همونو چماق کنه و تو سرم بکوبه. حدوداً یه هفته بعد از دیدارم با آقا حجت بود و همه چیز به ظاهر عادی و نرمال بود. ننه چند روزی بود میخواست بره با آقا حجت حرف بزنه و نتیجه تحقیقاتو بدونه، اما من مانعش شده بودم. گفتم شاید وقت نکرده یا صلاح ندونسته هنوز چیزی به ما بگه. قطعاً به وقتش ما رو در جریان همه چیز میذاره. روز چهارشنبه بود و ننه به عادت همیشه غذای پروپیمونی درست کرده بود تا با خودم ببرم دانشگاه و نهار رو با محمد بخورم. منم حسابی سرم گرم امتحانات بود و جز تایم کوتاه نهار زمان دیگه‌ای برای صحبت کردن با محمد نداشتم. وسایلمو تو کیفم گذاشتم و رفتم پایین. داشتم میرفتم سمت خیابون تا ماشین بگیرم که کسی صدام کرد. وقتی برگشتم عقب محمدو دیدم. 2 روز بود ندیده بودمش. با تعجب جلو رفتم. ماشین جلوی در خونه پارک شده بود و من متوجهش نشده بودم. سلام آرومی کرد و پریشون حال گفت میشه سوارشی؟ تا دانشگاه میرسونمت. با خودم گفتم حتما از ماجرای تحقیق با خبر شده و از دستم دلخوره. حقم داشت. بعد از اون همه دروغی که من گفته بودم و صداقتی که اون به خرج داده بود، یه کار واسش آدم فرستاده بودم تا در موردش تحقیق کنه. محمد اشاره‌ای به ماشین کرد و گفت اگه مشکلی نداره برسونمت. نه آرومی گفتم و همراهش به سمت ماشین رفتم. کمی که از خونه دور شدیم وقتی سکوت محمد طولانی شد کنجکاو گفتم طوری شده؟ انگار تسلطی روی رانندگی نداشت. ماشینو کشون گوشه خیابون و گفت اولین ساعت امتحان داری؟ سری به نشونه یه نه تکون دادم. محمد بعد از کمی سکوت گفت تو میخوای ازدواج کنی پوری؟ با تعجب گفتم نه. کی همچین حرفی زده؟ محمد نفس عمیقی کشید. پس پدر دانیال چی میگه؟ گفتم چی شده خب؟ 2 روز پیش قبل از غروب آفتاب اومد دفتر. پدر دانیالو میگم. اومد یکم قدم چینی کرد و تهش گفت من میخوام پوری با پسر برادرم ازدواج کنه. اگه قصد ازدواج نداری پاتو از زندگی این دختر بکش بیرون. پوران، من 2 شب درست نخوابیدم. 2 روزه دارم با خودم کلنجار میرم کار درست و غلط چیه؟ من نمیتونم ازت دست بکشم پوران. ولی خب یه چیزایی هست که باید بدونی. یعنی میخواستم زودتر از اینا بهت بگم. اما جاش نبود. یعنی نشد. پوری من 2 سال قبل با اصرار خانواده‌ام دخترمو عقد کردم. اما تو همون دوران عقد به خاطر یه سری مشکلات از هم جدا شدیم. یعنی ساغر دخترمو از ایران رفت و ما دیگه همدیگه رو ندیدیم. عمو و پدرم هم اجازه ندادن خطبه طلاق بین ما جاری بشه. به امید اینکه ساغر برگرده و ما بتونیم با هم زندگی کنیم. اما ما کلاً یه هفته هم کنار هم نبودیم. ساغر سودای رفتن به سرش بود و من میخواستم بمونم و همین شد بزرگترین مشکل و اختلاف بین ما. ساغر رفته به امید اینکه روزی من از این شهر و کشور خسته بشم و برم دنبالش. ولی من حتی اگه تو هم نبودی قصد رفتن نداشتم. وقتی با هم آشنا شدیم چند بار به ساغر گفتم بیاد و توافقی ازم جدا بشه. اما قبول نکرد. هنوزم قبول نمیکنه. میگه درسم تموم بشه برمیگردم ایران و ازدواج میکنی. میگه پشیمون شدم از سر کردنت. حتی گفته تابستون میخواد برگرده تا یه مدت با هم باشیم و دوباره بره واسه ادامه درسش. زبونم بند اومده بود. باورم نمیشد محمد زن داشته و با من وعده میذاشته. صدایی تو سرم گفت عین خودت بوری. عین تو که شوهر داشتی و با محمد وعده میذاشتی. به هر حال چیزی که عوض داره گله نداره. دستم به سمت دستگیره در رفت. صدام در نمی اومد و تمام تنم منقبض شده بود. در ماشینو که باز کردم محمد با بهت گفت چی کار میکنی پوران؟ دیگه هیچ کسی نمیتونست عین محمد منو پوران صدا بزنه. دیگه هیچ کسی نمیتونست با نگاهش قلب منو به لرزه در بیاره. دیگه هیچ کسی نمیتونست با لبخندش دل آشوب منو آروم کنه. اما نه، من اهلش نبودم. اهل خراب کردن زندگی یه زن دیگه نبودم. من نمیتونستم رو خرابه های زندگی دیگه خونمو بنا کنم. به سمتش برگشتم. دلمو از سنگ کردم و با قساوت گفتم دست درد نکنه. خوب عوض دروغی که سالها قبل بهت گفتم و سرم در آوردی. حالا با هم یر به یر شدیم. الانم برو محمد. برو پی زندگیت. چون من آدمی نیستم که زندگی هم نوع خودمو خراب کنم. حرفمو زدم و با عجله از ماشین پیاده شدم. و دستمو برای ماشینی بلند کردم. محمد سری دنبالم دوید. بند کیفمو گرفت و گفت برگرد پوران. بذار با هم حرف بزنیم.
نفس عمیقی کشیدم و تو دلم خودم رو تهدید کردم که حق ندارم قطره‌ای اشک بریزم. محمد نباید شکست منو میدید. ماشینی جلوی پام نگه داشت. با دست قطره اشک سمجی که سعی میکرد روی صورتم روونه بشه رو کنار زدم و آهسته گفتم برو پی زندگیت محمد. دیگه هم دنبال من نیو. در ماشین رو باز کردم و سوار شدم و از راننده خواستم منو به دانشگاه برسونه. ماشین حرکت کرد و محمد همونجا موند. ازش دور شدم. هرچند قلبم هنوز باهاش بود. اما من یاد گرفته بودم به حرف عقلم گوش کنم. اون روز وقتی برگشتم خونه و ظرف غذای دست نزده رو گذاشتم رو میز، ننه از صورت گرفتم انگار فهمید یه اتفاقی افتاده که کنجکاو به هم نزدیک شد و گفت چیزی شده؟ چرا غذاتون رو نخوردید؟ باید با یکی حرف میزدم وگرنه از غصه میترکیدم. اونقدر تو اون چند ساعت فکر و خیال کرده بودم که مغزم داشت منفجر میشد. روی مبل نشستم و سرمو به پشتی مبل تکیه دادم و گفتم رابطه من و محمد تموم شد ننه. خواهشاً دیگه نه اسمشو بیار نه تلاش کنی رابطه رو درست کنی. ننه مات و مبهوت نشست کنارم و گفت چی؟ یعنی چی که تموم شد؟ چی کار کردی؟ پروندی پسره رو؟ اشک گرمی روی صورتم نشست و سمسمه کردم زن داره ننه. زنش دخترموشه و الان ایران نیست. خواسته ازش جدا بشه. اما زنش گفته به محض تموم شدن درسش برمیگرده. من نمیخوام و نمیتونم زندگی یه زن دیگر رو خراب کنم و خونه خودم رو اون خرابه ها بنا کنم. ننه با تعجب گفت یعنی چی؟ چطور تا الان نفهمیدی؟ آقا حجت بهت گفت؟ نه ننه، خودش گفت. مجبور بود بگه. نمیدونم تا کجا میخواست پیش بره. شایدم از اول اومده بود تا تلافی دروغ منو سرم در بیاره. آره ننه، حتما قصدش همین بود. میخواسته من نشون بده تو اون سالها چه بلایی سرش آوردم و چی کشیده. یه ضربه خورده بود، میخواست یه ضربه بزنه تا دلش آروم بگیره. الانم طوری نیست. نه خانی رفته نه خانی اومده. منم دیگه نه اسمشو میارم نه دنبالش راه میافتم تا دلیل دروغشو به هم بگه. 1000 بارم بگه زنمو نمیخوام، محال حرفشو قبول کنم. تو رو خدا ننه، تو وضعیت منو میبینی. داری میبینی سرم به کار خودمه. میرم دانشگاه و سر کار. تو پشتم باش. نذار آقا جون منو برگردونه ده و شوهرم بده به یکی بدتر از شوهر توران. من دستم تو جیب خودمه. کاریم به کار کسی ندارم. خودت هم هر وقت دلت خواست با آقا جون بیا اینجا. اصلا بیاد اینجا بمونی تا خیالتون بابت من راحت باشه. فقط نذار منی که اینقدر زحمت کشیدم بعد از این همه سال به آرزوم رسیدم همش هدر بره. از شوهر که شانس نیوردم. تا زن عباس بودم هر روز یه ماجرا و گرفتاری داشتم. محمدم که اینجوری کرد باهام. لااقل بذارید درسمو بخونم. ننه غرق فکر بی جوابم گذاشت. میدونستم اگه ننه راضی بشه به هر ضرب و زوری شده میتونه آقا جونو راضی کنه که من درسمو بخونم. منم اون مدت فرصت داشتم تا ننه رو راضی کنم سنگی جلو پام نندازن و بذارن درسمو بخونم. ننه اما به شدت بابت به هم خوردن رابطم با محمد ناراحت بود. میگفت وقتی پسره میگه طلاقش میدم تو چرا تاقچه بالا میساری؟ لابد دختره رو نمیخواد دیگه. ولی من نمیخواستم حتی ذره‌ای تو این ماجرا دخیل باشم که فردا روز عذاب وجدان بگیرم که اگه من نبودم زندگی اون دختر خراب نمیشد. سرپوش گذاشتن رو عشقی که چندین و چند سال بود کل وجودمو گرفته بود کار سختی بود. حرف نزدن و ندیدن محمدی که مدت زیادی بود به حضورش تو زندگی عادت کرده بودم هم سخت بود. اما من روزای سختری رو از سر گذرونده بودم. من اونقدر قوی و محکم بودم که جز تو خلوت خودم هیچ زمان دیگه‌ای برای از دست دادن محمد اشک نریختم. برای رفتن و نبودنش عزا نگرفتم. جوری عادی به زندگیم ادامه دادم که ننه تو کارم مونده بود. میگفت نه به اون دوستش دارم و بدون اون نمیتونم زندگی کنم، نه به این خون سردید. اصلا تو هم عین عمهات بی رگ و بی محبتی. اما آخه ننه چه میدونست؟ چه میدونست که شب که میشه و تو اتاقم تنها میشم چطور تا نیمه های شب به پهنای صورت اشک میریزم و صبح نقاب خون سردی به صورت میزنم و برمیگردم سر درس و کارم. ننه چه میدونست که چه دردی رو تحمل میکنم. اما اینا هیچ کدوم مهم نبود. مهم این بود که من راه درست رو میرفتم. آخر هفته رو تو خونه گذروندم و حتی به تماسای تلفنی محمد جواب ندادم. از یه ساعتی به بعدم دور از چشم ننه سیم تلفن رو از پریز کشیدم تا صدای زنگ تلفن پامو سست نکنه. شنبه که شد وقتی از خونه بیرون زدم رو در رو شدم با محمدی که مشخص بود اونم روزای خوبی رو پشت سر نذاشته. اخ کردم و بی توجه بهش به سمت خیابون رفتم. پشت سرم راه افتاد.
چند باری اسممو صدا زد، اما اهمیتی بهش ندادم. به خودم قول داده بودم دل به دلش ندم. وقتی دید جوابشو نمیدم نزدیک شد و بند کیفمو کشید. با خشم برگشتم سمتش و با صدایی که تلاش میکردم بالا نره گفتم واسه چی دنبالم راه افتادی؟ نمیدونی من تو این محله آبرو دارم؟ خیلیا میدونم من زن مطلقم. میخوای حرف پشتم را بندازی؟ محمد کلافه گفت بیا سوار شو با هم حرف بزنیم. کیفمو از دستش کشیدم و گفتم من حرفی باهات ندارم محمد. حرفات رو هم زدی. منم جواب تو دادم. تو رو به خیر و ما رو به سلامت. دوباره اما کیفمو کشید و با جدیت گفت تا به حرفم گوش ندی نمیرم پوران. میدونی که وقتی بگم نمیرم حرفم دوتا نمیشه. حتی اگه آبرو تو این محل بره بازم ولکن این ماجرا نیستم. زنی در خونه رو باز کرد و بیرون اومد. همسایه روبرویی بود. کلافه به سمت ماشین محمد رفتم و سوار شدم. گفتم بذار تکلیفش رو روشن کنم تا دیگه صد راهم نشه. همین که محمد سوار ماشین شد با جدیت گفتم محمد خوب به حرفام گوش بده که 4 روز دیگه نخوای با صد راهم بشی. من یه بار اشتباه کردم. شوهر داشتم و انگار نداشتم. واسه همین دل باختم و بی توجه به گناه و خطا بودن کارم با ارتباط برقرار کردم. بعدها که سنم رفت بالاتر 1000 بار بابتش توبه کردم. عذاب وجدان اون سالها هنوزم که هنوز رهام نکرده. تو هم خیلی خوب تلافی کردی. یهو حرفمو قطع کرد و با اعتراض گفت من تلافی نکردم پوران. به خدا قسم من فقط دوست داشتم که اومدم جلو. 1000 بار با خودم کلنجار رفتم. امید داشتم تا جدی شدن رابطه ما ساغر بیاد و طلاق ما قطعی بشه. با خودم گفتم وقتی طلاقش بدم به مادرم میگم. اون وقت شرایط جفت ما یکیه و خانواده منم مخالفت نمیکنن. باور کن بین من و ساغر هیچی نیست. اون فقط دخترعموی منه. به خدا قسم 2 روز بعد عقدمون بلیط گرفت و رفت کانادا. ما فقط هفته 1-2 بار با هم حرف میزنیم. اون امید داره من برم کانادا. اما من از وقتی که تو رو دیدم آب پاکی رو ریختم رو دستش. گفتم من کانادا بیا نیستم. اگه میخوای برگرد ایران. چون میدونستم محال برگردین رو بهش گفتم. منتهای مدته میگه میخوام برگردم. منم یه جوری حالیش کردم که تو رابطم و اگرم برگرده باید جدا شیم. پوران من با تو صادق بودم. باور کن حتی اگه طلاق میگرفتیم بازم همه چیزو به تو میگفتم. بعد از سکوتی کوتاه گفتم تو با دخترعموت عقد کرده بودی منم بهت خورده نمیگیرم. حق داشتی ازدواج کنی. اما اینکه بعد از دیدن من رابطت با اون به هم خورده و اونو تو این ترس انداختی که اگه نیاد ممکنه زندگیشو از دست بده منو آزار میده. من نمیخوام زندگی یه دختر دیگر رو خراب کنم تا خودم به مردی که دوستش دارم برسم. من هیچ وقت اینقدر خودخواه نبودم. ازت میخوام این رابطه رو دوستانه تموم کنی و بری دنبال زندگیت. دنبال زنی که دوستت داره و به خاطر داره از اون سر دنیا برمیگرده ایران. برو دنبال زنی که از ترس از دست دادن زندگیش داره قید آینده‌شو میزنه. عشقگاهی با نرسیدنه که اسمش میشه عشق. قرار نیست هر 2 نفری که همدیگر رو دوست دارن به وصال برسن. برو محمد. برو تا وجدان من و خودت تا ابد آسوده باشه. ازم نخوا پا رو عقایدم بذارم و باعث نابودی یه دختر بشم. محمد ماشینو جلوی دانشگاه نگه داشت و با حالی خراب به سمتم برگشت و گفت میدونی که به این راحتی ها ازت دست نمیکشم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم مجبورم نکن به خاطر مزاحمتات قید درس و دانشگاه و کارمو بزنم و برم ده. مجبورم نکن برای زیر پا نذاشتن اخلاقیات با یکی ازدواج کنم که دلم باهاش نیست. اینو گفتم و در ماشینو باز کردم و با عجله به سمت دانشگاه رفتم. از دست خودم راضی بودم. از اینکه جلوش اش نریخته بودم و مجبورش نکرده بودم زندگیشو خراب کنه. من اگه با وجود دونستن حقیقت با محمد ادامه میدادم تا ابد عذاب وجدان داشتم بابت زندگی دختری که ندیده باعث خراب شدنش شده بودم. محمد به ظاهر رفت. هرچند هر از گاهی تو مسیر میدیدمش، اما دیگه جلو نیومد و من امید داشتم که نامزدش برگشته باشه. با خودم گفتم اصلاً چه عجله‌ایه به این زودی بخوام شوهر کنم. اکثر همسن و سالای من هنوز مجرد بودن. بی خیال و بی دغدغه سرشون گرم درس و دانشگاه بود. اون وقت من هنوز سال عباس نشده بود. میخواستم با محمد ازدواج کنم. امتحانات اون ترمو با موفقیت دادم. اگه دست خودم بود دلم میخواست تا بستونم تو خونه خودم بمونم و برم سر کار. اینجوری هم سرم گرم میشد، هم میتونستم مقداری پول پس انداز کنم. اما ننه جوفاشو کرده بود توی کفش که نمیذارم اینجا تنها بمونی و باید با من برگردیده. امتحاناتم داشت به آخر میرسید و ننه هنوز حرف خودش بود. به اجبار دست به دامن الهه شدم.
ننه احترام خاصی برای الهه قائل بود، مخصوصاً که میدونست چند باری منو از دردسر نجات داده. از الهه خواستم بیاد با ننه حرف بزنه، بلکه بتونه دلشو نرم کنه و رضایت به موندن من بده. از عمدم وقتی سر کار بودم الهه رو فرستاده بودم تا ننه تو رو در وایسی قرار بگیره و نتونه مخالفت کنه. کارم که تو مطب تموم شد رفتم از تلفن همگانی تماسی با الهه گرفتم، اما الهه با صدای خستگی جوابمو داد. نگران گفتم چی شد الهه؟ حرف زدی با ننه؟ خدا بگم چی کارت نکنه پوری. آخ که چقدر من امروز حرف زدم. تو عمرم آدمی به سرسختی مادرت ندیدم. اونقدر گفتم و گلوی خودمو پاره کردم تا آخر یه قول نصف نیمه‌ای بهم داد. گفت آقاش حرف میزنم ببینم چی میگه. تازه مجبور شدم یه دروغم بگم گناهش کردن تو. کنجکاو گفتم چی گفتی بهش؟ الهه مکسی کرد و گفت بهش گفتم یه خواستگار دکتر داری، بریده موقعیت به این خوبی رو از دست میدی. اونم گفت چرا طرف نمیاد جلو. گفتم مادرش فوت شده، منتظرم بعد از مراسم سالگرد بیان. اینجوری 1 سال دیگه واسه زمان خریدم. مادرت تا فهمید یه خواستگار دکتر داری گل از گلش شکفت. هی گفت کجاست و وضعش چطوره؟ منم یه آدم خیالی خلق کردم و تحویلش دادم، هرچند میدونم تو اونقدر نادون هستی که نشسته باشی پای محمد. الهه کم و بیش از علاقه من و محمد خبر داشت، اما بهش نگفته بودم باهاش به هم زدم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم بین من و محمد هرچی بوده تموم شده الهه. طرف زن داره، اصلا ماجراش طولانیه، سر فرصت واسه تعریف میکنم. ولی این دروغی که گفتیم بد نبوده. 1 سالم 1 ساله. به هر حال از این ستون به اون ستون فرجه. راضی شد تابستون بمونم؟ آره بابا. بهش گفتم اگه کارتو ول کنی و بری یکیو میارن جات. بعدم معلوم نیست وقتی برگشتی بتونی جایی به این خوبی و مطمئنی کار پیدا کنی. اون وقت هم واسه خرج و مخارج دچار مشکل میشی، هم کار به این خوبی رو از دست میدی. خلاصه تمام تلاشمو کردم، 1 سال واسه فرصت خریدم. خدا رو چه دیدی؟ شاید حرفم درست از آب در اومد و یا آقا دکتر خوشتی پوری ما رو پسندید. اینو گفت و خندید. آهی کشیدم و گفتم من اصلا قید ازدواج زدم الهه. همون درسمو بخونم به نفعمه. الهه گفت کار درست تو میکنی به خدا. الهه کمک بزرگی بهم کرده بود. ننه از این رو به اون رو شده بود. مدام میگفت واسه چی به من نگفته بودی خواستگار دکتر داری؟ اصلا چرا با وجود یه دکتر دل بستی به مرد زندار؟ بعدم اصرار پشت اصرار که یه شب این دکتره رو دعوت کن من ببینم. منم واسه این که دست از سرم برداره گفتم واسه مراسمای مادرش رفته شهر خودشونو، معلوم نیست تا کی اونجا باشه. یه اسم و رسم ساختگی هم که الهه بهم گفته بود تحویلش دادم و گفتم 1-2 بار خواستگاری کرده، اما من جواب رد دادم. حالا با وجود کاری که محمد کرده باید بهش فکر کنم و شاید اصلا جواب مثبت بدم. ننه هم خوشحال بود که دخترش قرار زن دکتر بشه. میگفت میرم به اون عمه‌هات میگم که پوری من لیاقتش یه دکتر تحصیل کرده است، نه اون پیرمردا و زن مرده هایی که شما واسش میاری. خلاصه که با نقشه الهه ننه با دل خوش بعد از امتحاناتم راهی ده شد. منم خیالم راحت شده بود که تا مدتی دست از سرم بر میدارن و میذارن زندگیمو بکنم. بعد از رفتن ننه منم سرم گرم کار و کلاسای تدریسم بود. به لطف الهه و بیمارای توی مطب که میدونستن تدریس میکنم وقتم حسابی پر بود. اونقدر پر که وقتی برای فکر کردن به محمد نداشتم. یادم تابستون به نیمه رسیده بود و تو اون مدت محمد رو چند باری دیده بودم. 1-2 بار نزدیک شده بود و با برخورد تند من مواجه شده بود. چند باری هم موقع تعقیب کردنم دیده بودمش. میگفت من ازت دست نمیکشم و ساغر رو طلاق میدم. منم ابداً نمیخواستم روی خوش بهش نشون بدم تا امیدی به قلبش برگرده. واسه همین آخرین باری که صدر هم شد تهدیدش کردم که به پلیس زنگ میزنم و ازش شکایت میکنم. اونم با دلخوری رفته بود و چند روزی بود که اطرافم ندیده بودمش. اون روز برای چاپ یه سری برگه رفته بودم بیرون. وقتی برگشتم سمت خونه از دور زن جوونی رو روبروی در دیدم. تعجب کردم. زن مدام عقب میرفت و بالا رو نگاه میکرد و دوباره کلافه چند قدمی راه میرفت و برمیگشت سر جای اولش. با کنجکاوی از کنارش رد شدم و خواستم کلید بندازم تو در که زن سری نزدیکم شد و گفت سلام، ببخشید، من با پوران خانم کار دارم. به سمتش برگشتم. این زنو تا اون روز ندیده بودم. قد متوسط و اندام متناسبی داشت. چشم و ابروی مشکی و چاله‌گونه‌ای که بی نهایت شبیه به محمد بود. برای لحظه‌ای فکری به ذهنم خطور کرد. این دختر احتمالاً ساغر بود. پوران خودمم. شما؟ با دقت نگام کرد. از من قشنگتر بود.
بروز سر لباس پوشیده بود و آرایش ملایم قشنگی هم کرده بود. اما انگار انتظار دیدن یکی عین منو نداشت. شاید فکر می‌کرد کسی که چشم شوهرش دنبالشه از خودش خیلی سرتره. چهره در هم کشید و گفت: پس زنی که محمد شیفتش شده تویی؟ نمیدونستم چی بهش بگم. جوری با حقارت نگاه می‌کرد که حس بدی بهم دست داد. اما خیلی جدی گفتم: من رابطه‌ای با نامزد شما ندارم. از روزی که فهمیدم نامزد داره قیدشو زدم. شما هم لطفاً مزاحمم نشید. پوزخندی زد. نامزد؟ بهت گفته من نامزدشم؟ زیپ کیفشو باز کرد و عکسی بیرون کشید و گرفت جلو. عکس یه عروس و داماد که از قضا عروسش جلو میستاده بود و دامادش هم محمد بود. چشمامو واسه چند لحظه بستم و نفس عمیقی کشیدم و کلافه گفتم: اصلا شما بگو زن، چه فرقی به حال من میکنه؟ من بعد از فهمیدن ماجرا ارتباطمو با شوهر شما قطع کردم. اون مدتی که باهاش بیرون میرفتمم نمیدونستم ازدواج کرده. بابتش هم از شما معذرت میخوام. من نه دنبال درد سرم نه کاری به شوهر شما دارم. خواهش میکنم واسه من مزاحمت ایجاد نکنید. حرفمو که شنید با تردید گفت: از کجا بدونم راست میگی؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم: من نمیدونم چطور شما رو مطمئن کنم، اما در حد خودم دارم بهتون میگم من هیچ ارتباطی با شوهر شما ندارم. اصلا واسم مهم نیست رابطه شما در چه حده. اصلا قراره با هم بمونید یا جدا بشید یا هر چیز دیگه‌ای. فقط خواهش میکنم مزاحم من نشید. اینو گفتم و وارد خونه شدم و در رو بستم. از دست خودم کفری بودم. محمد چندین و چند دروغ بهم گفته بود و من احمق نفهمیده بودم. بعد از دیدن ساغر یه بار دیگه حدوداً یه هفته بعد محمد رو دیدم. داشتم واسه خونه خرید میکردم وقتی صد راهم شد. اونقدر از دستش عصبانی بودم که دلم میخواست یه بلایی سرش بیارم. شاید هنوز ته قلبم دوستش داشتم، اما عشقی که به همچین ذلتی افتاده بود و هرگز نمیخواستم. کیسه خریدم و از روی زمین برداشت و گفت: خریدات زیاده، میرسونمت. با هرس کیسه‌مو از دستش گرفتم و به ام با صدای بلندی گفتم: میشه اینقدر مزاحم من نشید شما؟ مرد جوونی که پشت دخل نشسته بود و منو هم به واسطه خریدای مداومم میشناخت با کنجکاوی گفت: مزاحم آبجی؟ بی توجه به محمد که سعی داشت آرومم کنه گفتم: بله آقا موسی، مزاحمه. بار اول و دومش هم نیست. حرف منو که نمیفهمه. شاید شما باهاش حرف بزنی حالیش بشه. آقا موسی که از قیافش مشخص بود سرش درد میکنه برا دردسر، جلو اومد و دو دستی کوبی تخت سینه محمد و گفت: هی مردک، خجالت نمیکشی مزاحم ناموس مردم میشی؟ فکر کردی این محله صاحب نداره؟ هر کاری دلت خواست میتونی بکنی؟ ناموس اهل این محل ناموس منن. و اینطور بود که بحث بینشون بالا گرفت. منم سری خریدم و برداشتم و به سمت خونه رفتم. میدونستم که محمد به این راحتی دست از سر من بر نمیداره. پس واجب بود با دانیال حرف بزنم تا خودش این ماجرا رو تموم کنه. به هر حال جز دانیال کسی رو نداشتم تا ازش کمک بخوام. ماجرا رو به الهه گفتم و ازش مشورت خواستم، چون نمیخواستم دور از چشم الهه با دانیال وعده بذارم یا حتی تلفنی حرف بزنم و خدای نکرده اونو حساس کنم. واسه همینم از اول همه چیزو صادقانه بهش گفتم. الهه هم موافق بود دانیال با محمد حرف بزنه و حالا یا با زبون خوش یا با تهدید قانعش کنه دست از سر من برداره. میگفت اصلا خودم با دانیال حرف میزنم و ماجرا رو بهش میگم که اینجوری واسه منم بهتر بود، چون خجالت میکشیدم جلوی دانیال حرفی از رابطم با محمد بزنم. 2 روز بعد الهه بهم اطمینان داد که دانیال این ماجرا رو حل میکنه و دیگه لازم نیست بابت این موضوع نگران باشم. بعد از اطمینان دانیال دیگه محمد رو ندیدم. هیچ وقتم نفهمیدم دانیال چی بهش گفته بود که دست از سر من برداشت و جوری رفت که انگار هیچ وقت نبوده. منم هر از چندگاهی یاد روزای خوش با هم بودنمون میافتادم. اما وقتی به این فکر میکردم که محمد زن داشته، عذاب وجدان میومد سراغم و سری خودمو سرگرم کاری میکردم تا کمتر بهش فکر کنم. البته 2-3 سال بعد یه بار از طریق الهه شنیدم که دانیال از طریق دوستای مشترکشون متوجه شده واسه همیشه از ایران مهاجرت کرده و رفته کانادا. و من اون روز چقدر خوشحال بودم بابت تصمیمی که چند سال قبل گرفته بودم و باعث به هم خوردن زندگی 2 نفر نشده بودم. یادم ننه اون روزا مدام از ده زنگ میزد و پیگیر خواستگار دکترم بود. منم هر بار یه جوری دست به سرش میکردم. میگفتم طرف فعلا عزادار مادرشه و شرایطش برای جلو اومدن مناسب نیست. مخصوصا که پسر ارشد خونه است و تمام مسئولیت‌ها به گردنشه و هنوزم از شهرشون برنگشته. مجبور بودم برخلاف قولی که به خودم داده بودم برای درس خوندنم 1000 جور دروغ به هم ببافم.
وگرنه ننه محال بود رضایت بده بموندنم تو اون شهر. الهه هم خیالش راحت کرده بود که هر روز بهم سر میزنه و نمیذاره تنها بمونم. البته که ننه یکم هم دلش به حال شرایطم سوخته بود. به الهه گفته بود خودم هم دوست ندارم بعد از این همه زحمتی که پوری کشیده مجبورش کنم درس ول کنه و برگرده ده. اما جواب حرف مردمو چی بدیم؟ جواب آقاشو چی بدم؟ جایی نیست که برم و سراغ پوری رو ازم نگیرن. مدام میگن چطور زن بیوه رو ول کردی تو شهر به امان خدا؟ اصلا خبر از دخترت داری؟ هزار جور حرف میزنن این مردم. واسه همینم گفتم این دختر بیاد شوهر کنه دهن مردم بسته بشه تا بلکه آقاش بتونه بین مردم سر بلند کنه. الهه هم کلی باهاش حرف زده بود که به خاطر حرف مردم آینده منو تباه نکنه و ننه هم انگار بابت همون حرفا بود که کوتاه اومده بود. البته خودش هم قبول داشت که حرف مردم باد هواست و بیشتر حرفش به خاطر شرایط روحی بد آقام بود. شرایطی که به واسطه فرار توران و تنها زندگی کردن من زن بیوه توی شهر غریب براش پیش اومده بود. تو چشم هم زدنی 1 سال فرصتی که از ننه گرفته بودم گذشت. تو اون 1 سال 2 بار رفته بودم ده و هر 2 بار هم با اصرار ننه رفته بودم و با التماس و خواهش و 1000 تا قول برگشته بودم. آقا جون دیگه حتی تو صورتم هم نگاه نمی‌کرد. ننه هم حسابی کلافه بود و میگفت شما 2 تا دختر آقاتون رو بی‌آبرو کردید. من به جهنم، حرف مردم به جهنم. اما نگاه کنید ببینید چی به سر آقاتون آوردید. بعد از اون 1 سال چند ماهی بود که سر و کله توران و مجیدم پیدا شده بود. توران میگفت تا ابد که نمیتونستیم از خانواده ها دور باشیم. کار خلافی هم نکردیم. به خاطر بچه‌مون برگشتیم به هم. هر چند وقتی توران برگشته بود، عیسی شوهر سابقش جنجال بزرگی به پا کرده بود. اما چون توران زن رسمی و دائمی مجید بود، نتونسته بود کارو به شکایت و دادگاه بکشونه. به هر حال توران بعد از تموم شدن موعد عقد موقت و عده‌اش به عقد مجید در اومده بود. و عیسی هم جز یه برگه که همونم توران نابودش کرده بود، دستش به جایی بند نبود. این بار مجید اما عاقل‌تر از قبل بود. قدر زن و بچه‌شو میدونست و دیگه تورانو اذیت نمی‌کرد. دست از بلند پروازی و یه شب ره 100 سال رفتن برداشته بود و پیش پدرش کشاورزی می‌کرد. از شهر جنس می‌آورد و تو ده می‌فروخت. خلاصه هر جا هر کاری بود مجید انجامش میداد تا به قول خودش لقمه حلال ببره سر سفره زن و بچه‌ش. ننه هم هر چند به ظاهر خیلی غر می‌زد سر توران، اما ته دلش راضی بود از اینکه هم توران سر و سامون گرفته، هم بچه‌ش سایه پدر واقعیش بالا سرشه. فرصت 1 ساله من اما تموم شده بود و ننه به هم فشار می آورد که یا برگرده یا به همون دکتری که خواستگارته بگو زودتر پا پیش بذاره. تابستون شروع می شد و دیگه بهونه‌ای برای نرفتنم به ده نبود. و البته که اگر می رفتم ده، این بار برگشتنم از همیشه سخت‌تر می شد. هوا حسابی گرم بود و من خسته از روز شلوغی که داشتم مشغول جمع کردن وسایلم بودم. روز اول دورم بود و حالم اصلا خوب نبود. سر صبح هم از پشت تلفن با ننه بحثم شده بود و همه چیز دست به دست هم داده بود تا روز افتضاحی رو پشت سر بذارم. ساعت از 10 شب گذشته بود و کار دکتر تموم شده بود و ازم خواسته بود دیگه بیماری پذیرش نکنم و خودمم برم خونه. گفته بود در مطب خودم میبندم و لازم نیست تو آخر شب بمونی. کیفمو برداشتم و از جا بلند شدم که در مطب باز شد و مرد جوونی وارد شد. کلافه گفتم دکتر دیگه ویزیت نمی‌کنن آقا. لطفاً تشریف ببرید و فردا بیایید. با دقت نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت با جناب دکتر قرار دارم. کلافه گفتم چطور قرار دارید که من خبر ندارم؟ بی جوابم گذاشت و بی اجازه من در اتاق دکتر رو زد و وارد شد. با حرص شکلکی براش از پشت سر در آوردم و با خودم گفتم چه مرد بی‌ادبی. نکرد لااقل سلام کنه. بی توجه به رفتن مرد توی اتاق رفتم سرویس و سر و سامونی به شرایطم دادم و کیفمو برداشتم و از مطب بیرون زدم. حالم خیلی بد بود و میترسیدم لکه قرمز روی مانتوم رو کسی ببینه. از طرفی روم نمیشد ماشین بگیرم. چند قدمی به سمت خیابون برداشتم. کلافه نگاهی به اطراف انداختم با امید اینکه مغازه‌ای باز باشه و برم مانتوی چیزی بخرم. اما اون ساعت از شب همه جا بسته بود. حالم داشت از اون شرایط به هم میخورد. واسه اولین بار بود از اینکه تو اون شهر تنها بودم از خودم بیزار بودم. اگه یکی رو داشتم بهش زنگ میزدم تا منو از اون مخمسه نجات بده. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که با صدای بوق ماشینی از جا پریدم. بنز مشکی رنگی کنار پام توقف کرد و شیشه ماشین پایین رفت. اول فکر کردم دکتر زاکریه چون دقیقاً عین ماشین اون بود. اما شیشه ماشین که پایین رفت چشمم به مردی افتاد که به دیدن دکتر اومده بود. حس خوبی نسبت بهش نداشتم
یه جوری خودشو گرفته بود انگار کی بود. اخمی کردم و گفتم بفرمایید، کاری داشتید؟ خیلی مؤدبانه گفت تشریف بیارید، من میرسونمتون. تشکر کردم و گفتم مزاحم شما نمیشم، ممنون. و خواستم از کنارش رد شم که سری از ماشین پیاده شد و گفت پوران خانم. با تعجب نگاش کردم. یادم نمی اومد اسممو بهش گفته باشم. تعجبمو که دید کمی دست باچه شد و گفت ببخشید، اسمتونو اتفاقی از ناصر شنیدم. دکتر زاکری رو میگفت. کلافه بودم. لباسم کثیف بود و تمام بدنم درد میکرد. خواستم لش کنم و بگم نمیام، اما تو اون لحظه حس و حال بدی داشتم. احساس نیاز به یه حامی، به کسی که بتونم بهش اطمینان کنم. با تردید جلو رفتم، اما برای لحظه‌ای پشیمون شدم. با خودم گفتم اگه این مرد با نقشه جلو اومده باشه چی؟ اگه بخواد بلایی سرم بیاره؟ من که نمیدونستم رابطش با دکتر زاکری در چه حده. واسه همین پشیمون شدم و خواستم مخالفت کنم که ماشین دکتر زاکری درست پشت سر ماشین اون مرد نگه داشت و خودش هم از ماشین پیاده شد و رو به من گفت پوران، دکتر ثابتی از دوستان قدیمی من هستن. خونه‌شونم اتفاقا نزدیک خونه شماست. من ازش خواستم اگه شما رو دید لطف کنه و برسونتت خونه. دیگه تعارف جایز نبود. واقعا حالم خوب نبود و روز سختی رو هم پشت سر گذاشته بودم. از دکتر زاکری تشکر کردم و به سمت ماشین مردی که حالا فهمیده بودم دکتر ثابتیه رفتم. در عقب رو باز کردم و کیفم رو روی صندلی گذاشتم و نامحسوس جوری که دکتر متوجه نشه رو کیفم نشستم. میترسیدم کثیفی لباسم به صندلی ماشین کشیده بشه و پاک آبرون بره. از شدت خستگی سرمو به شیشه ماشین تکیه دادم و با صدای ضعیفی از دکتر تشکر کردم و آدرس خونه رو بهش دادم. کمی که از مطب دور شدیم دکتر گلویی صاف کرد. خوبید شما خانوم؟ رنگتون پریده. اینو گفت و خم شد از داشبورد ماشینش شکلاتی در آورد و به سمتم گرفت. اینو بخورید، حالتون رو بهتر میکنه. اونقدر ضعف داشتم که بی‌تعارف شکلاتو از دستش گرفتم و تشکر آرومی کردم. کمی که ازش خوردم واقعا حالم جا اومد. تو اوج گرمای تابستون اما سردم بود. تو خودم جمع شدم و سعی کردم زیاد تکون نخورم تا خدایی نکرده جایی کثیف نشه. دکتر گلویی صاف کرد و گفت تنها زندگی میکنید؟ دستپاچه به نظر میومد. انگار یکی مجبورش کرده بود بشینه و با من حرف بزنه. وقتی دید از سوالش تعجب کردم دستی به موهاش کشید و گفت میتونم بی پرده باهاتون صحبت کنم؟ جا خورده از حرفی که زده بود بله آرومی گفتم. بعد از سکوتی کوتاه گفت راستش اصلا بذارید اول خودم رو معرفی کنم. من حمید ثابتیم. 33 سالمه. متخصص اطفالم و چند سالی هست اینجا مطب زدم. 6 سال قبل به اصرار مادرم با دختر داییم ازدواج کردم. زن بدی نبود. ازدواج ما سنتی بود. اما همدیگر رو دوست داشتیم. از وقت بعد ما درست 1 ماه بعد از مراسم عروسی تو مسیر رفتن به شمال برای سفر ماه عسل، وقتی ماشین کنار جاده بود و من برای خرید رفته بودم یه ماشین سنگین به ماشین ما برخورد کرد و همسرم در جا فوت شد. 6 سال از فوت میترا همسرمو میگم. 6 سال از فوتش گذشته و تو این مدت مادرم بارها و بارها اصرار داشته به ازدواج کردن من. منم راستش حال و حوصله دخترای این دور زمونه رو ندارم. دلم یه زندگی آروم و بدون جنجال میخواد. با یه زن پخته و باسواد، زنی که بتونه آرامش رو به زندگیم برگردونه. ناصر یعنی دکتر زاکری رو میگم. از رفقای قدیمی منه. چند وقت قبل داشتم در مورد ازدواج و فشار مادرم باهاش صحبت میکردم. به شوخی بهش گفتم کسی رو اطراف سراغ نداری که کیس خوبی برای من باشه؟ کسی که تجربه اول ازدواجش نباشه. از من انتظار شور و شوق جوون 18 ساله و عشق بازی‌های جوونای این دوره رو نداشته باشه. ناصرم شما رو بهم معرفی کرد. مختصری از زندگیتون گفت. منم مشتاق شدم شما رو ببینم. دروغ چرا؟ تو نگاه اولم ازتون خوشم اومد. واسه همینم میخواستم رک بهتون بگم اگه شما هم راغب هستید با هم آشنا بشیم. با خجالت سرمو پایین انداختم. با شنیدن حرفای دکتر حالم بدتر شد. فکر این که دکتر زاکری واسه من دنبال شوهر بوده اذیتم میکرد. دستام یخ کرده بود و صداها تو سرم میپیچید. خودمم میدونستم اگه این حالم ادامه دار بشه حتی ممکنه از حال برم. واسه همین به سختی تیکی از شکلاتو خوردم و آهسته گفتم اگه میشه منو سر خیابون پیاده کنید. باقی مسیر رو ترجیح میدم پیاده برم. ماشین رو نگه داشت و بلافاصله برگشت به سمتم و گفت امکانش هست. حرفش احتمالاً با دیدن رنگ و روی پریدم قطع شد و با تعجب گفت شما خوبید خانوم؟ سری تکون دادم و در رو باز کردم تا از ماشین پیاده شم.
خواست دنبالم بیاد، اما مانع شدم و گفتم ببخشید دکتر، اما صورت خوشی نداره تو محل من با شما دیده بشم. در مورد این موضوع هم اجازه بدید تو زمان دیگه ای صحبت کنیم. حس می‌کردم کل لباسم خیسه. دلم می‌خواست قدرتشو داشتم تا با سرعت از اونجا دور بشم. تنها دلخوشیم این بود که دکتر تو تاریکی شب لباس منو درست نمیتونه ببینه. خداحافظی آرومی کردم و از ماشین فاصله گرفتم. اما هنوز 10 متری از ماشین دور نشده بودم که صداش به گوشم رسید. پوران خانم. به سمتش برگشتم. وقتی کیفمو تو دستش دیدم حس کردم فشارم افتاد. اون کیف لعنتی رو زیر پام گذاشته بودم و روش نشسته بودم و موقع پیاده شدن فراموش کرده بودم برش دارم. دعا می‌کردم رد قرمزی روی کیفم رو ندیده باشه. سری جلو رفتم و کیفو از دستش گرفتم و تشکر سرسری کردم و به سمت خونه رفتم. وقتی رسیدم اما دیگه حتی جون نداشتم خودم به اتاقم برسونم. تو سرویس تمام لباسامو عوض کردم و بعد از خوردن مسکن به سختی گرفتم خوابیدم. فردای اون روز وقتی کمی حالم بهتر شد تازه فرصت کردم به دکتر ثابتی فکر کنم. شک نداشتم الهه تو این ماجرا دست داره، چون بارها به شوخی و جدی گفته بود به دامادمون سپردم اگه اطرافش دکتر درست حسابی هست بهمون معرفی کنه تا تو رو بهش بدیم، تا بلکه دروغی که به ننه گفتیم به حقیقت تبدیل بشه و بیشتر از این آبرومون نره. و من مطمئن بودم که این کار الهه است، وگرنه رابطه من و دکتر زاکری اونقدری صمیمی نبود که بخواد واسم دنبال شوهر بگرده یا منو به کسی معرفی کنه. تو تموم اون مدت من تلاشمو می‌کردم تا فاصله‌مو با مردا حفظ کنم. دلم نمیخواست کوچکترین انگی بهم بچسبونن. با وجود اینکه دکتر زاکری مرد بسیار خوش صحبتی بود، اما من فقط در حد کار باهاش صحبت می‌کردم. البته دکتر زاکری از معدود آدمایی بود که به طور کامل از گذشته من خبر داشت، اما هیچ وقت حرف نسنجیده‌ای نمیزد که منو معذب کنه. اونقدر فکرم درگیر دکتر ثابتی بود که دلم طاقت نیاورد و سری به الهه زدم. درسته دیگه باهاشون نسبت فامیلی نداشتم، اما هنوزم به لطف الهه و آقا حجت تو تمام مهمونیاشون حضور داشتم و بچه‌های الهه منو زنمو صدا می‌کردن. الهه داشت جارو می‌زد وقتی رسیدم خونش. شاکی بود از سر و صدا و بریز و به پاش بچه‌ها. به زور جارو رو از دستش گرفتم و مشغول جارو زدن شدم. دلم می‌خواست بهش بگم من تو حسرت همچین شلوغی و سر و صدایی هستم. دلم پوسیده بود از سکوت خونه، از تنها بودن، از تنها به دوش کشیدن تمام مسائل و مشکلات. جارو زدنم که تموم شد، شربتی که الهه درست کرده بود و ازش گرفتم و گفتم ماجرای این دکتر ثابتی رو میدونی تو؟ نیشش تا بناگوش باز شد و نشست کنارم. تشری به بچه‌ها زد و با شوق گفت پس بالاخره وا داد آقای دکتر. با حیرت گفتم واسه من دنبال شوهر میگشتی؟ سرخوش گفت هر شوهری که نه، یکی رو واسه جور کردم تا عمر داری دعا میکنی پوری خانم. دکتر ثابتی رو من از قدیم میشناسم. دوست ناصر بوده. اون موقع ها تو مهمونی و دور همیای خونه خواهرم دیده بودمش. بعدم همسرش فوت شد. چند باری هم با الناس خواهرم رفتیم خونه‌شون. بعدها دورا دور ازش خبر میگرفتم. مدتی ایران نبود. چند سالی اومده و مطب زده. خانواده‌اش خیلی اصرار داشتن زن بگیره. هر کسی هم بهش معرفی کردن دخترای جوون و مجرد بودن. منتها چند باری به ناصر گفته بود ترجیح میدم با یه زن پخته و عاقل ازدواج کنم. منم تو گوش ناصر انداختم که تو رو بهش معرفی کنه. ایرادش چیه؟ دوبار میرید و میایید آشنا میشید. شاید خوشت اومد. اینطور حرفی که به مادر زدیمم دروغ عذاب در نمیاد. از من میپرسی نه نگو به همچین مردی. آخه خیلی مرد خوبیه. تو تمام این سالها طرف هیچ زن و دختری نرفته. یعنی اهل روابط کوتاه مدت و گذرا نیست. فقط دنبال آرامشه. همون چیزیه که تو دنبالشی. از لحاظ مالی هم وضعیت فوق‌العاده خوبی داره. دیگه چی میخوای از این بهتر؟ کمی فکر کردم و گفتم خب شاید خانواده‌اش راضی نشن. الهه غرغر کنان گفت وا، مرد 30 خورده ساله مگه میشونه به انتظار اجازه خانواده؟ پسر 20 ساله که نیست. ول کن این حرفا رو. طرف وقتی اومده جلو واسه آشنایی یعنی فکر خانواده‌اش رو هم کرده. از من میپرسی دلتو یه دله کن. چند جلسه‌ای باهاش برو و بیا. اگه اخلاقتون به هم میخوره دیگه زیاد سخت نگیر. من و ناصرم که تاییدش میکنیم. تو که نمیتونی تا ابد تنها بمونی. از اون طرف اصرار خانواده‌ات برای برگشتن رو چیکار میکنی؟ به این مورد عین یه خواستگار نگاه کن. خدا رو چه دیدی؟ شاید آخر تابستونی ما هم یه مراسم عروسی در پیش داشتیم. الهه بعدم نمیگفت. به قولن من که نمیتونستم تا ابد تنها بمونم.
بعدم ننه مدام سراغ خواستگار خیالیمو میگرفت و من نمیتونستم بیشتر از این معطلش کنم. با حمایت و توصیه های الهه قبول کردم تا با دکتر ثابتی مدتی رابطه داشته باشم. 3 روز بعد از اون ماجرا به پیشنهاد دکتر زاکری اولین وعده دیدار ما توی یکی از رستوران‌های بزرگ شهر گذاشته شد. با وسواس لباس پوشیدم و مختصر آرایشی کردم. از شدت دلهره اما کف دستم عرق کرده بود و مدام گوشه ناخنمو میکندم. احساس میکردم نمیتونم با مردی که نزدیک به 12 سال ازم بزرگتر بود ارتباط نزدیکی بگیرم. وقتی روبروش نشستم و منو غذا رو از دستش گرفتم، با گیجی نگاهی به نوشته ها انداختم و گفتم اگه میشه خودتون سفارش بدید دکتر. خندید و گفت لطفاً اینجوری دکتر صدام نزن. من حمیدم. با هم راحت باش. منم شما رو پوری صدا میکنم. موردی نداره یا دوست دارید پوران صداتون کنم؟ هیچ دوست نداشتم پوران صدام کنه. این اسم منو یاد محمد و خاطراتش مینداخت. واسه همین گفتم همون پوری خوبه. تو فاصله‌ای که غذامونو بیارم به خواست حمید کمی براش از زندگیم گفتم. از درس و دانشگاه و کارم، از گذشته پرماجرام و اصرار خانواده‌ام برای برگشتنم به روستا. حرفم که تموم شد غذامونو آوردن. حمید اما انگار عادت نداشت زیاد بین غذا خوردن حرف بزنه. واسه همین غذامونو تو سکوت خوردیم. بعدش سفارش چای و دسر داد و خودش با ملایمت گفت راستش من دیگه جوون 20 ساله نیستم که ادعا کنم توی نگاه عاشق شدم. قصدم ندارم با حرفای دلخوش کنک اعتمادتون رو به دست بیارم. من فقط و فقط دنبال آرامشم. یه زندگی آروم و بدون دردسر. دنبال زنیم که بتونه درکم کنه و با شغل پر دردسرم کنار بیاد. مشکلی هم با درس خوندن شما و در آینده کار کردنتون ندارم پوری جان. من خودم عقیده دارم چه زن چه مرد هر دو باید بتونن از پس کارهای داخل و بیرون خونه بر بیان. بعد از فوت همسر اولمم ترجیح دادم تو همون خونه مشترک بمونم و بر نگردم خونه پدرم. تو تمام این چند سال تنها زندگی کردم و شاید در حد یه زن خونه دار نه، اما در حد خودم از پس کارهای خونه برمیام. دوست دارم همسرمم در کنار کار خونه بتونه استقلال مالی داشته باشه. اینجوری هم عزت نفسش حفظ میشه، هم اگه خدای نکرده روزی تنها شد میتونه به راحتی زندگی خودش رو جمع و جور کنه. خیال نکنید آدم خسیسی هستم و انتظار دارم همسرم حقوقش رو تو زندگی با من خرج کنه. ابداً. شما مختارید هر جور دلتون میخواد درآمدتون رو خرج کنید. منم موظفم همه ی هزینه‌های زندگیتون رو تأمین کنم. اهل دوستی و ارتباطای گذرا هم نیستم. دلم میخواد اگه عقایدمون با هم جوره هر چه زودتر این رابطه رسمی بشه. عشق و علاقه از نظر من بعد از ازدواجم میتونه شکل بگیره. حتی از نظر من عشق و علاقه‌ای که بعد از ازدواج شکل میگیره شاید خیلی قوی‌تر و محکم‌تر باشه. در مورد کار و ساعت کاری و درآمد نسبی و محل زندگیشم مختصری برام توضیح داد. در کل رفتارش و حرفاش و حرکاتش به دلم نشسته بود. اونم عین من بعد از سالها تنها زندگی کردن دنبال یه همدم بود تا کنار هم زندگی خوبی رو با هم بسازن. اطمینان کردم به شناخت الهه و دکتر زاکری و ندای قلبم که میگفت این مرد میتونه منو خوشبخت کنه. واسه همین بعد از 1 ماه رفت و آمد و حرف زدن در مورد عقاید و آینده و گذشته تصمیم گرفتیم این ارتباط رو رسمی کنیم. حمید مرد خوبی بود. در عین حال که میگفت نمیتونه بگه توی نگاه عاشقم شده، اما از رفتارش مشخص بود علاقه و احترام خاصی واسم قائله. خیلی به جزئیات دقت میکرد و تو همون 1 ماهی که همدیگر رو حضوری دیده بودیم خیلی راحت از سلایق غذایی من با خبر شده بود. حواسش و حساسیت‌های من در مورد رفت و آمدش به محل زندگیم بود و مطلقاً حریم منو نمیشکست. منم با راهنمایی الهه یه بار تو محیط شلوغ باهاش قرار گذاشتم و کل حواسمو جمع کردم ببینم به زن‌ها و دخترای دیگه توجه میکنه یا نه. اما حمید کل مدت حواسش به من بود و فقط با دقت به حرفای من گوش میداد و به چشمای من نگاه میکرد. الهه طفلک به خاطر اون تجربه ناموفقی که اوایل ازدواج با دانیال داشت روی این موضوع خیلی حساس بود. وگرنه من تو همون رفت و آمدای اولیه هم متوجه چشم و دلپاکی حمید شده بودم. حمید حسابی اهل مطالعه و فیلم دیدن بود و تو خیلی از سرگرمیای ساعت فراغت دقیقاً شبیه به خودم بود و تمام اینا باعث شده بود تصمیم گیری برای من به مراتب راحت‌تر بشه. با اصرارای حمید شهریور همون سال ننه و آقا جون برای دیدن و آشنا شدن با حمید راهی شهر شدن. هرچند ننه میگفت آقات کل راه به جونم غر زده که دختر به غریبه نمیدم. منم بهش گفتم تو یه بار اختیاردار دخترت بودی، زدی زندگیشو نابود کردی. بذار این بار خودش تصمیم بگیره. از حمید دعوت کردم تا برای شام به خونه بیاد و با خانواده‌ام آشنا بشه. دوست داشتم اونم با خانواده‌اش بیاد،
اما تا اون روز حرفی از خانواده‌اش نزده بود. پدرش فوت شده بود و مادرش هم پزشک بود و به قول خودش اونقدر درگیر کار بود که کمتر فرصت می‌کرد جایی بره. حمید با یه جعبه بزرگ شیرینی و یه دسته گل اومد خونه و از همون برخورد اولم جوری با آقا جون و ننه برخورد کرد که ننه حسابی شیفته شده بود و آقا با احترام باهاش حرف می‌زد. از ته دل بابت همچین شرایطی خوشحال بودم. همه چیز داشت جوری جفت و جور می‌شد که باور نمی‌کردم. انگار رو ابرا بودم. فکر می‌کردم خوابم و دارم یه رویای شیرین می‌بینم و هر آن ممکنه کسی از خواب منو بپرونه. هرچی بیشتر با حمید آشنا می‌شدم، مطمئن‌تر می‌شدم که این مرد می‌تونه زندگی خوبی برام فراهم کنه. می‌تونم در کنارش بعد از سالها به آرامش برسم. مهمونی آشنایی به بهترین شکل ممکن برگزار شد و با اصرار آقا قرار شد آخر هفته حمید با مادر و خواهر و برادرش برای خواستگاری رسمی پا پیش بذاره. بماند که چطور تونستیم قضیه این که این آقا دکتر اون آقا دکتری نیست که قبلا الهه گفته بود خواستگار من و مادرش فوت شده بود و ماسمالی کنیم تا ننه به چیزی شک نکنه. هرچند ننه تیزتر از این حرفا بود و همون شب موقع خواب اومد تو اتاقم و بهم گفت پوری، فکر نکن من احمقم. فکر نکن من باور کرده بودم که اون خواستگاری که همش ازش حرف میزدی و منو میپیچوندی واقعا وجود خارجی داشته. اما خب انگار شانس آوردی، بالاخره تونستی یه خواستگار دکتر جور کنی. وگرنه من میدونستم و تو. و اینطور بود که من اون شب برای بار هزارم فهمیدم به این راحتی ها نمیشه سر ننه کلاه گذاشت. خلاصه که قرار بود خانواده ی حمید بیان، اما من هیچ دیدی نسبت بهشون نداشتم. واسه همینم دست به دامن الهه شدم. میگفت مادرش زیاد زن با محبتی نیست، اما خواهر و برادراش آدمای خوبین. خواهرش هم دانشگاهی الهه بود و الهه میگفت بهت قول میدم بتونی به راحتی باهاش دوست بشی. تو مراسم خواستگاری رسمی بنا به درخواست خودم از آقا حجت و زبیده خانومم دعوت کردم. به هر حال اگه میخواستم با خودم رو راست باشم، من بخش زیادی از موفقیتم تو زندگی رو مدیون این زن و مرد بودم. هرچند برای رسیدن به اون نقطه تلاشای زیادی کرده بودم، اما دلم نمیخواست سر ازدواجم بحث و دلگیری پیش بیاد. هرچند زبیده خانم زیاد به نظر راضی نبود، اما آقا حجت درست اینی پدر تو مراسمم شرکت کرد. قبلش هم حسابی تحقیق کرده بود و خیالم رو راحت کرد که حمید هم پزشک خوش آوازه‌ایه، هم تو محل زندگیش همه ازش تعریف میکنن. حمید یه خواهر کوچیک‌تر از خودش به اسم هانیه داشت که با همسر و 2 دخترش تهران زندگی میکردن و یه برادر بزرگتر از خودش به اسم حامد که ازدواج کرده بود و 2 بچه داشت. عروسشون هم زن خوب و با محبتی بود. از منم حدوداً 10 سالی بزرگتر بود و همین اختلاف سن ناخودآگاه احترامی رو بین ما به وجود می آورد. مادرش هم زن بدی به نظر نمی اومد. کم حرف و آروم بود و همه چیزو به خود حمید سپرده بود. میگفت همین که پسرم بعد از چند سال به آرامش برسه واسم کافیه. با توافقی که کردیم قرار شد شهریور همون سال عقد و عروسی رو توی مراسم مختصر برگزار کنیم و بریم سر زندگیمون. اون روزا شاید شیرین ترین روزای عمرم بود. هرچی فکر می‌کردم من تو کل عمرم نتونسته بودم همچین تجربه قشنگی رو داشته باشم. حمید با وجود مشغله زیادش برام وقت میذاشت. بهم خیلی توجه میکرد و تو خرید وسایل خونه همراهیم میکرد. برای انتخاب حلقه و لباس و خریدای عقدم کنارم بود و همین بودنش و ارزش گذاشتنش به چیزایی که برای من مهم بود برام بسیار با ارزش بود. با کمک الهه و سامیه همسر برادر حمید وسایل قدیمی خونه رو به سمساری سپردیم و با اختیار کاملی که حمید بهمون داده بود دستی به سر و روی خونه کشیدیم. خونه نقاشی شد و تمام جاهایی که نیاز به تعمیر داشت آماده و نوسازی شد. در ضمن حمید مبلغ زیادی در اختیارم گذاشته بود که با اون مشغول خرید وسایل خونه شدیم. هرچند که من باید جهاز می بردم، اما آقام که به روی خودش نیاورد و منم همچین پولی نداشتم. ته پس انداز من برای خرید خورده ریزای خونه می شد. اما خوب یادمه که آقا حجت وقتی شرایطو از زبون الهه شنیده بود میخواست کل هزینه‌های جهیزیه منو خودش بده، که وقتی به گوش حمید رسید خیلی محترمانه درخواستش رو رد کرد و گفت دوست دارم خودم هزینه‌های وسایلی که قرار ازش استفاده کنیم و بدم و اصلا این فلسفه جهیزیه و اینجور چیزا رو قبول ندارم. در نهایتم خونه با کمک سلیقه الهه و کارایی که سامیه انجام میداد به بهترین شکل ممکن چیده شد. خونه ی حمید یه خونه ویلایی با متراژ بالا بود که توی یکی از بهترین محله‌های شهر که اتفاقا نزدیک محل زندگی من بود واقع شده بود. یه حیاط بزرگ پردار و درخت که یه ساختمون سرایداری توش ساخته شده بود و یه زن و مرد مسن اونجا زندگی می‌کردن و کارای خونه رو هم کم و بیش انجام میدادن.
بیشتر حضورشون تو خونه اما برای امنیت خونه بود، چون حمید اغلب مواقع خونه نبود و نمیخواست خونه خالی بمونه. سامیه میگفت این خونه مشترک حمید و زن خدا بیامرزش بوده. از همون موقع هم این زن و مرد اینجا زندگی میکردن. منم هرچند عادت داشتم خودم کارای خودمو بکنم، اما دوست نداشتم اونا رو آواره کنم و وقتی حمید ازم در مورد اون زن و مرد نظر خواست، بهش گفتم اجازه بده همونجا بمونن. خونه جدید یه خونه بزرگ 6 خوابه بود. خونه‌ای که حمید به واسطه ازدواج اولش خریده بود. منم زیاد حساسیتی روی این موضوع نداشتم که بخوام اسم و یاد و خاطره یه زنی که فقط چند ماه فرصت زندگی کردم با حمیدو داشت از بین ببرم. به هر حال هر دوی ما تجربه یه شکست بدو توی زندگیمون داشتیم که نمیشد فراموش یا حذفش کرد. من حتی در مورد محمدم با حمید صحبت کرده بودم تا بعدها کسی نتونه این موضوع رو اهرم فشار کنه و زندگیمو تحت فشار قرار بده. حمیدم الحقیه مرد منطقی و روشنفکری بود. قبل از عروسی بنا به درخواست حمید از کارم استعفا دادم. دکتر زاکری مدام به شوخی میگفت اومدم ثواب کنم کباب شدم. بانی خیر شدم، اما بهترین منشیمو از دست دادم. اما خب حمید زیاد دوست نداشت من کار کنم. نه اینکه کلا منو از کار کردن من کنه. نه، بیشتر نظرش این بود که من با خیال راحت درسمو بخونم و به جای منشیگری و تدریس کنکور به فکر پیشرفت و رشته خودم باشم. حتی میگفت میتونی انصراف بدی و مجدد کنکور بدی. شاید پزشکی قبول بشی. ولی من دیگه حال حوصله دوباره درس خوندن و تست زدن رو نداشتم. از کارم که استعفا دادم، سرعت انجام کارای مراسمم بالاتر رفت و تو چشم به هم زدنی 20 شهریور ماه رسید. مراسم عقد و عروسی توی یکی از باغ‌تالارای معروف شهر بود و به خواست خودمون بسیار مختصر برگزار شد. کل مهمونا به 100 نفرم نمی رسید که اغلب اونا هم از همکارا و دوستای صمیمی حمید بودن. از طرف من خانواده عباس دعوت بودن و توران و شوهرش و ننه و آقا جون. هرچند ننه میگفت بهتر عمه‌هاتو دعوت کنی تا چشمشون در و بفهمن تو به چیزی که لایقش بودی رسیدی. اما من دلم میخواست مراسم جمع و جور و خودمونی باشه. اگه عمه‌ها رو دعوت میکردم، باید عمو و خاله و دایی و حتی بچه‌هاشون هم دعوت میکردم. نمیشد که نصف نیمه دعوت کرد. واسه همین کلاً قید دعوت کردن همه رو زدم و فقط اعضای اصلی خانواده‌مو گفتم باشن. مراسم عقد و عروسی خیلی خوبی داشتیم. بعد از مدت‌ها از اینکه تو مرکز توجه بودم، دروغ چرا؟ حسابی لذت می‌بردم. حمیدم به عنوان کادوی عقد یه ماشین مرسدس بنز قهوه‌ای رنگ که اون سالها به اسم بنز دانشجویی معروف بود و بهم هدیه داد و منو واقعا شگفت زده کرد. داشتن یه ماشین و رانندگی کردن رویایی بود که از سالها قبل باهام بود و یه بار خیلی اتفاقی تو حرفام به حمید گفته بودم. اما اون یادش نرفته بود و خواسته بود اینجوری سر مراسم عقد دل منو بیشتر به دست بیاره و الحقم که موفق بود. یادم الهه مدام سر عقد واسم چشم و ابرو می اومد که ببین چه شوهری واسط انتخاب کردم و من با وجود خوشحالی زیاد ترسی ته دلم بود که شاید ته تمام این خوشی‌ها کاسه زیر نیم کاسه باشه. اما نه کاسه زیر نیم کاسه بود، نه حمید نقش بازی کردن بلد بود و انگار واقعاً بعد از سالها قرار بود من طعم واقعی آرامش رو بچشم. حمید مرد خوبی بود. اینو میشد با یه روز زندگی کردن باهاشم فهمید. عاقل و صبور بود و در برابر تصمیمات هیجانی من عاقلانه رفتار میکرد و همیشه بهترین راهو جلو پام میذاشت. مرد مهربونی بود و در کنارش حسابی آرامش داشتم و انگار بعد از سالها تنها بودن و تنها تصمیم گرفتن نیاز داشتم با حمایت یه مرد عاقل و حامی تصمیمات مهم زندگیمو بگیرم. در نهایتم حمید خودش کمکم کرد رانندگی یاد بگیرم و گواهینامه بگیرم و از سال جدید با ماشین خودم برم دانشگاه و برگردم. تو درسام حسابی کمک حالم بود و همیشه حمایتم میکرد تا درسمو بخونم و حتی فراتر از مدرک کارشناسی پیش برم. میگفت تو لایق بهترینایی و من تا آخر مسیر حمایتت میکنم. آقا آصف و همسرشم که تو خونه ما ساکن بودن، مسئول کل امور خونه بودن. به جز آشپزی که حمید خیلی حساس بود و میگفت فقط دستپخت خودتو دوست دارم. منم با عشق براش غذا میپختم و گاهی که سرم خلوت‌تر بود، غذاشو برمی‌داشتم و میبردم مطبخ و گاهی ناهار و شامو یکی میکردیم و کنار هم میخوردیم. زندگیمون خیلی خوب بود. اونقدر خوب که گاهی فکر میکردم خوابم و هر آن ممکنه از خواب پاشم. شاید شروع زندگی ما با یه عشق افلاطونی نبود. اما علاقه، درک متقابل، احترام خاصی که بینمون بود و ذره ذره محبتی که آروم آروم تو جونمون نشسته بود و نسبت به هم پیدا کرده بودیم میارزید به 1000 تا عشق افلاطونی و طوفانی. عشق و دوست داشتن من و حمید نسبت به هم ذره ذره تو وجودمون نشسته بود. عشق یه شبه نبود.
عشق و دوست داشتنی بود که به مرور زمان شکل گرفته بود. به قول الهه حمید زن از دست داده بود و قدر زن خوب میدونست. منم وقتی میدیدم مردم اینقدر بهم بها میده، با دل و جون به حرفا و خواسته هاش توجه میکردم. حتی وقتی فهمیدم دلش بچه میخواد و به خاطر درس من به زبون نمیاره، خودم پیش قدم شدم و بهش پیشنهاد دادم بچه دار بشیم. دلم میخواست خونم و رنگ و بوی تازه‌ای بگیره. صدای خنده و گریه بچه بپیچه تو اون خونه بزرگ و لبخند به لبمون بیاره. 1 سال و چند ماه بعد از عروسیمون بود که تحت نظر یکی از پزشکای زنان معتبر که از دوستان حمید بود باردار شدم. دوران بارداری خوب و راحتی داشتم. تا ماه آخرم دانشگاه میرفتم و با کمک حمید تونستم درسای اون ترممو به خوبی بگذرونم. اوایل تیر ماه بود که صاحب پسری به اسم عماد شدیم. زایمانم طبیعی بود و زیادم اذیت نشدم. عماد با پدرش امامو نمیزد. حمیدم که دیگه نگم. انگار 10 سال جوون شده بود. اونقدر عاشق بچه‌ها بود که میگفت اولین دلیلی که بابتش راضی به ازدواج شدم داشتن یه بچه بوده. عماد برکت خونمون بود. اونقدر برامون عزیز و دوست داشتنی بود که تا به دیدن گریه‌هاشو نداشتیم. حمیدم حسابی هوای جفتمونو داشت. حتی واسه عماد پرستار گرفته بود تا من بتونم ادامه تحصیل بدم. ننه هم بعد از زایمانم تا 40 پیشم موند و وقتی دید 2 تا کمکی تو خونه دارم و خودم از پس کارهای خودم برمیام بالاخره برگشته. عماد 2 ساله بود که رفتم تو بیمارستان و مشغول به کار شدم. و دقیقاً همزمان با رفتنم به سر کار دوباره کنکور قبول شدم و قرار شد که ادامه تحصیل بدم. اما خب تو همون روزا بود که دوباره باردار شدم. حمید وقتی فهمید باردارم انگار دنیا رو بهش داده بودن. و اینطور بود که پسر دومم امینم به دنیا اومد. پسرها پشت سر هم بودن و مراقبت ازشون با وجود پرستار کار سختی بود. برای همین من قید کار تو بیمارستان رو زدم و سرمو گرم درس و مراقبت از بچه‌ها کردم. یادم سر چله امین که رسید در کمال ناباوری حمید ازم خواست بریم محضر. اونجا بود که در حضور ننه و آقا جون که حسابی کیفشون کوک بود که صاحب 2 تا نوه پسری شدن، خونه‌ای که توش زندگی می‌کردیم و به نامم زد. کارش برام غیر قابل باور بود. ارزش اون خونه خیلی زیاد بود. خیلی زیادتر از اونی که یه مرد بخواد اونو به نام زنش کنه. اما حمید همیشه همینطور بود. شاید به لحاظ ابراز علاقه کلامی خیلی آدم واردی نبود که البته منم نبودم. اما تا دلت بخواد با کارایی که میکرد علاقه‌شو به هم نشون میداد. نه فقط به لحاظ مالی، به لحاظ معنویم همیشه جوری حواسش به هم بود که میفهمیدم چقدر دوستم داره. و نگم از حال و روز ننه. میرفت و میومد و میگفت اسفند دود کن واسه شوهرت. هر روز صدقه بده بابت مردی که خدا اینطور سر راهت قرار داده و من واقعا شاکر بودم از خدایی که بعد از اون همه سختی همچین زندگی نصیبم کرده بود که حتی یه روز به خوابم نمیدیدم. البته که پشت همه اینا بعد از خدا حضور الهه رو نمیتونستم نادیده بگیرم. کسی که از خواهر همخونم به هم نزدیکتر بود و من تا آخر عمر مدیونش بودم. عماد و امین جلوی چشممون قد میکشیدن و بزرگ میشدن. منم بعد از گرفتن مدرک فوق لیسانسم تو بیمارستانی که خود حمید به عنوان پزشک اطفال کار میکرد استخدام شدم. پسرا دیگه بزرگ شده بودن و وابستگیشون نسبت به ما کمی کمتر شده بود. من و حمیدم تلاش میکردیم از کمترین زمانای خالی برای بودن کنار بچه‌ها استفاده کنیم تا تو محیط امن و شادی بزرگ بشن. سال 75 همزمان با خبر فوت آقا جون فهمیدم برای 3مین بار حاملم. حمید مخالف رفتنم به ده بود چون فشارم بالا پایین میشد و مدام ضعف میکردم. ننه هم از پشت تلفن تهدیدم کرده بود که هرگز نرم ده. میگفت خوب آدما تا زندن کنار هم باشن. تو هم که تا آقا جون زنده بود اگه خودت ده نمی اومدی عید به عید ما رو دعوت میکردی خونت و حسابی ازمون پذیرایی میکردی. الان اگه بخوای با این حالت بیای ده روح آقا جونت هم راضی نیست. منم اونقدر حال جسمی و روحی بدی داشتم که ترجیح دادم بمونم خونه و همونجا مجلس ختم کوچیکی برای آقا جون بگیرم و خدا رو شکر کنم که لااقل مرگ راحتی داشت. آقا جون تو بهار سال 1375 بدون داشتن هیچ بیماری خاصی شب خوابیده بود و صبح دیگه بیدار نشده بود. برادرم علی اولین نفری بود که متوجه فوتش شده بود و بعد با حسین برده بودنش درمونگاه. اما آقا جون ساعتها بود فوت شده بود. ننه میگفت آقا در ظاهر مریض نبود، اما همیشه غصه فوت محسن به دلش بود و تهش هم غم اون بچه از پادرش آورد. به هر حال آقا جون فوت شده بود و من نتونسته بودم واسه مراسم ختمش برم. توران میگفت اما حسابی پشت سرم حرف زدن که حتما پوری زن دکتر شده و دیگه آرش میاد بیاده. حقم داشتن همچین حرفی بزنن. من بعد از ازدواجم با حمید
اونقدر درگیر درس و دانشگاه و بچه‌داری و کار شده بودم که فقط یه بار رفته بودم ده. و این ننه و آقا جون و توران و گاهی پسرا بودن که بهم سر می‌زدن و چون خونه بزرگ بود و حمیدم عاشق مهمون بود، معمولا وقتی می اومدن چند روزی میموندن و بعد برمیگشتن ده. خصوصا ننه و آقا جون که وقتی می اومدن حداقل 10-20 روزی به زور نگهشون می‌داشتم. پریناز دخترم تو آخرین روزای بهمن سال 75 به دنیا اومد و رنگ و بوی تازه‌ای به زندگیمون بخشید. پسرا عاشق خواهر کوچولوشون بودن و حمید حتی طاقت لحظه‌ای دوری از پریناز رو نداشت. میگفت اگه دست خودم بود مطبو میبستم و صبح تا شب میشستم کنار دختری که شبیه فرشته هاست. بعد از پریناز حسین به بارداری نداشتم. احساس میکردم سنم بالاست و دیگه زشت با وجود 3 بچه دوباره حامله بشم. اما حمید مدام اصرار میکرد و بعد وعید میداد تا یه بچه دیگه بیارم. میگفت اگه 4می دختر بشه و جنسمون جور بشه دیگه هیچی از خدا نمیخوام و قول میدم دیگه ازت بچه نخوام. در نهایت هم اونقدر گفت تا تن دادم به خواستش و تو آخرین روزای پاییز 78 صاحب پسر دیگه‌ای به اسم پوریا شدیم. هرچند حمید دلش دختر دیگه میخواست، اما پوریا که تحتقاری بود و عین جونش دوست داشت. خانواده ما تو چشم هم زدنی بزرگ شده بود و رسیدگی به امور بچه‌ها باعث شده بود بعد از 10 سال سابقه کار از کارم استعفا بدم و رو به تدریس بیارم، چون پرستاری وقت و انرژی زیادی ازم میخواست و من با وجود 4 بچه قد و نیم قد و 1000 جور کلاس آموزشی و ورزشی نمیتونستم شیفتای طولانی بردارم. زندگی با تمام تلخی‌ها و شیرینیاش در گذر بود. عید سال 80 بود که ننه برای دیدنم اومد شهر. شوهر توران که زیاد از ننه خوشش نمی اومد و با هم رفت و آمدی نداشتن. ننه هم تنها بود و پسرها هم که بعد از فوت آقا جون دیگه کمتر به دیدنش می اومدن و بیشتر پیش مادرشون فروزان بودن. حمیدم خیلی ننه رو دوست داشت و خودش مدام میگفت مادرت بگو کلاً بیاد اینجا و پیش ما بمونه. اما ننه قبول نمیکرد. میگفت نمیخوام سربار بشم. دیدنتون میام اما موندگار نمیشم. البته که ننه مریض احوال بود. قند و چربی و فشار بالایی داشت و مدام باید به دکتر مراجعه میکرد. واسه همین بودنش تو شهر واسه خودش هم بهتر بود. یادمه با 1000 جور اصرار من و حمید و نوه ها ننه 6 ماهی پیشمون موند. تحت نظر دکتر بود و انسولین میزد و 1000 جور قرص و دارو میخورد و مدام غر میزد به جون دکترا که چرا انقدر بهم دارو میدن. و بیشتر اوقات اگه من و حمید حواسمون نبود از خوردن قرصا و داروهاش سرباز میزد. بودن ننه واسه بچه‌ها اما خیلی خوب بود. چون ننه هرچی سر ما سختگیری میکرد سر نوه‌ها حسابی بهشون آسون میگرفت و در حضورش من جرئت نداشتم به بچه‌ها بگم بالای چشمتون ابرو، چه رسد به این که بابت خطاهاشون توبیخشون کنم. بعد از 6 ماه اما ننه برگشته و درست 10 روز بعدش یه روز صبح زود با تماس تلفنی توران از خواب بیدار شدم و فهمیدم که ننه واسه همیشه رفته و تنهامون گذاشته. نبوده ننه بیشتر از همه برای من سخت بود. ننه‌ای که هرچند به مقتضای زندگی و شرایط محیطی که داخلش زندگی کرده بود تلخی و تندی می‌کرد، اما به وقتش تو تمام مراحل زندگیم حمایتم کرده بود و پشتم در اومده بود. زنی که اگرچه زبون تلخی داشت اما با همون زبون تلخش اجازه نداده بود کسی حق بچه‌هاشو بخوره. من و حمید شخص هم برای ننه یه مراسم آبرومند گرفتیم. بعد از سالها اما رفته بودم ده و اونجا فروزانو دیدم. پیر شده بود، اما دلش خوش بود به بودن پسراش که برای جفتشون زن گرفته بود و به تازگی نوه دارم شده بود. بعد از مراسم ننه برگشتیم سر خونه زندگیمون. هرچند که جای ننه هیچ جوره برای ما پر نمیشد، اما زندگی در جریان بود و مجبور بودیم با سرنوشت و زمونه بسازیم و با غم و شادیاش کنار بیایم. سال 90 بود که حمید خودشو بازنشسته کرد و فقط گاهی اوقات بیمارای خاص رو تو بیمارستان ویزیت میکرد. منم چند سالی بود تدریس و کنار گذاشته بودم و در بحث در اختیار بچه‌ها بودم. عماد پزشکی بندر عباس خوند و بعد از تموم شدن درسش با یکی از همکلاسیاش ازدواج کرد و الان در تدارک رفتن از ایرانن تا برای همیشه به کانادا برن. و منم هرچند دلم نمیخواد بچه‌ها از هم جدا بشن، اما نمیخواستم سنگی جلوی پاشون بندازم. امینم تربیت بدنی خونده و مربی باشگاه ورزشیه و با حمایت پدرش باشگاه خودشو داره و فعلا هم قصد ازدواج نداره. اصرار من و پدرشم راه به جایی نمیبره. پریناز تو رشته طراحی داخلی فارغ التحصیل شد و بعد از ازدواجش با پسر همسایمون که از قضا استاد دانشگاهش هم بود برای کار و ادامه تحصیل راهی تهران شدن و در حال حاضر صاحب یه دختر 6 ماه است و منم به تازگی از پیششون برگشتم. پوریا که تحت قاری خونستم هنوز پیش خودمونه
و نه عین عماد به درس علاقه داشت، نه عین امین به ورزش. بچه تر که بود عاشق لوازم برقی و ابزارالات بود. دبیرستانی که شد تو رشته کامپیوتر دیپلم گرفت و بعد 2 سالی دانشگاه شیراز کامپیوتر خوند و بعد درسش رو نصف کاره رها کرد و با کمک پدرش یه دفتر زد و با چند تا از دوستای قدیمیش تو کار طراحی سایت و عکاسی از محصول و اینجور چیزا هستن. من و حمیدم هنوز تو همون خونه‌ای که زندگی مشترکمون رو تو شروع کردیم زندگی می‌کنیم. خونه خودم و همون سالای اولی که ازدواج کرده بودم اجاره دادم و با پول اجارهش گاهی تو کار خیری سهیم می‌شدم تا ثوابش به روح عباسی برسه که هیچ وقت چیزی از زندگی نفهمید و مظلومانه فوت شد. تو تمام این سالها اما من با خانواده عباس در ارتباط بودم. زبیده خانم سال 1400 بر اثر کرونا فوت شد و 6 ماه بعدش هم آقا حجت توی سانحه تصادف خیابونی جونش رو از دست داد. با الهه اما هنوز در ارتباطم و خارج از رابطه فامیلی سابق الهه بهترین دوست و همدم و خواهر منه و هنوزم که هنوزه وقتی گرهی تو زندگیمون زده میشه فقط الهه است که میتونه تو باز کردن اون گره کمکمون کنه. این روزا من آخرین ماه‌های 61 سالگیمو پشت سر میذارم و تازه برای حمید جشن تولد 73 سالگیش رو گرفتیم. حمیدی که چند سالی هست ثوابت و کامل کنار گذاشته و اوقات فراغتش رو تو خونه با رسیدگی به گلای باغچه و رفتن تو پارک محل و وقت گذروندن با همسن و سالای خودش میگذرونه. البته در کنارش خوندن مقالات علمی و پزشکی رو هم داره و هر از گاهی هم دوره دوستانه‌ای با همکاراش داره. زندگی من اما به 2 بخش تقسیم میشه. بخشی که قبل از آشنایی با حمیده و بخشی که بعد از آشنایی با اون. بخشی که قبل از اومدن حمید به زندگیم بود و پر از حسرت و تنهایی و بخش دیگه‌ای که با اومدن حمید پر شد از حمایت‌های مردونه و علاقه خالصانه‌ای که به زندگیمون داشت. من به عین 2 رویه زندگی رو دیده بودم. هم تلخی‌ها و هم شیرینیاشو، هم شکست‌ها و هم پیروزیاشو. و بعد از سالها فهمیدم زندگی مخلوطی از شکست و پیروزی، عشق و نفرت و رسیدن و نرسیدنه. یاد گرفتم گاهی باید عشق و ته صندوقچه قلبت مخفی کنی و با عقل مسیرتو انتخاب کنی. و در نهایت خوشبختی شاید همین باشه. خوشی و ناخوشی، عشق و نفرت، بودن و نبودن. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.